بعد از 17 سال کار کردن مدیر یه جا شدن داری 150 میلیون در میاری. من که به این عدد راضی نیستم. یعنی من آدم 150 میلیون نیستم. من یه آدمیم که دوست دارم یه صفر حداقل جلوی این چیزی که الان در میارم باشه. تاشو چی می‌بینی؟ هر جای یه چیزی به اسم HS دیدن میگن اوکی این خیلی خوبه. یعنی آدمی هستی که بیشتر از این که من اسمش رو بذارم خلاق، آدم کنجکاوی بودی برای پیدا کردن ایده های جدیدتر. واقعا. تا کجا؟ تا کی؟ تا زمانی که ذهنم خلاق باشه ادامه میدم. چقدر ایده استودیویی؟ اصلا خود مخاطب از استودیو سفید خسته میشه، از استودیو سیاه خسته میشه، دیگه وایت باکس و بلک باکس براش اهمیتی نداره. هر چقدر تو ایده‌ت هم نو کرده باشی میگه همش این همه. من آدمیم که سریع قبول میکنم، میبینم نمیشه میگم نمیشه دیگه. تلاش بیخود از نظر من گذروندن وقتته. وقتی میبینم این نمیشه میگم اوکی یا من آدمش نیستم یا من علمش رو ندارم. قبول داری که محتوایی که دارید تولید میکنید هم تاریخ مصرف داره و سریع المصرفه و زودم منقضی میشه، چون محتوایی که صرفاً سرگرم کننده است. که یه سری چیزا هستن اصلا تو ایران نمیشه اجراش کرد. مخاطب ایرانی فعلا دنبال یه چیز دیگه است. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، بد نیست اشاره کنم این اولین گفتگو ما بعد از جنگ 12 روزه تحمیلی بود که تجربه کردیم. اتفاق عجیبی بود. نمیتونم بگم تلخ یا شیرین یا هر چیز دیگه. اتفاق عجیبی بود. امیدوارم که هر کدوم شما که دارید ما رو میبینید یا میشنوید به سلامت گذر کرده باشید از این قضیه. مراقب سلامت روان خودتون باشید. حتما در مورد تجربیاتی که داشتید با آدم‌های دیگه گفتگو کنید. گفتگو کردن به ما کمک میکنه تا بتونیم هم به هم نزدیکتر بشید، هم دردها و زجرهامون سبکتر بشه. حتی اگر احتیاج پیدا کردید به سراغ متخصص برید، با کسایی که تخصص دارن صحبت کنید. وقتتون رو بیشتر از این نمیگیرم، با هم بریم ببینیم با ارسلان در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم. بعد از اون میبینمتون. چطوری ارسلان؟ خوبم. دمت گرم کوزی کورنر اومدی. مرسی از دعوتت. متشکرم. گفتم پاشی بیای با هم در مورد سلاطین پارکا صحبت کنی. هیچ کدوم از ما فکر کنم تا حالا راجبش حرف نزدیم. منم اینطور فکر میکنم. آره یعنی و موضوع جالبی میتونه باشه برای من، به خاطر این همه یوتیوبرها به ما ریاکت رفتن. یعنی از قدیمیاشون فرشاد سایلنت و آریا کوکسر و هر کدوم از بچه‌هایی که قدیمی ترن، حتی کوروش و میا، ولی راجب خودمون هیچ وقت ما صحبت نکردیم. اگر بخوایم یه اشاره ریزی بکنیم، سلاطین پارکا اواخر سال 98 قبل پندمی یه ژانر جدیدی از محتوا راه افتاد که اول روی تیک تاک بود، بعد اومد روی اینستاگرام. بچه‌ها کلیپ‌های بی کلام توی پارکا درست می‌کردن و عجیب وایرال شد دیگه. واقعا عجیب وایرال شد. ببین و تو جزء اون کسانی بودی توی اون اکیپ اولیه، یکی از اون بچه‌ها بودی که خوشبختانه حالا ایران هم موند. آره اکثرمون از ایران رفتن. آره مهاجرت کردن. چی شد اصلا؟ قصه‌اش چی بود؟ چجوری اصلا شروع شد؟ سال کی داشت میساخت؟ 98 بود. من دانشگاه علوم پزشکی بابل قبول شدم با رتبه 3000. اصلا فکر میکنم اکثر بچه‌ها حالا میدونن، ولی خب من یه دانشجو خیلی درس خونه مثلا اینجوری بودم که 3 سال واسه کنکور درس خوندم، از سال دهمم درس خوندم، برای سال 12ام کنکور دادم، رتبه 3000 بدون مثلا سهمیه چیزی. دانشگاه قبول شدم، گفتم ایول، رفتم دانشگاه. اونجا که رفتم با محمد روشنفکر آشنا شدم. بعد به من گفتش که من قبلش ویدیو میساختم، ولی ویدیوهایی که میساختم مثلا در زمان dabsmash.com بود، لایکی بود، یه ویدیوهایی که مثلا بچه‌ها قبلا میساختن. رفتیم اونجا، محمد روشنفکر گفتش که بیا بریم با هم دیگه ویدیو بگیریم. هم دانشگاهی بود محمد؟ نه، محمد بهشهر زندگی میکرد، شمال زندگی میکرد. جرقه از همونجا شروع شد. 2 تا پسر بودیم. من یکی از بچهای هم دانشگاهمون رو با خودم بردم که از همون ویدیو بگیره، چون اون موقع سپاهی و حتی بودجه اینجور چیزا هم نداشتم. من بابام پول میگرفتم هنوز. یعنی فکر میکنم هفته 300,000 تومان به من میداد که من دانشگاه دارم میرم، چیزی کم و کاسری داشتم بخوام بگذرونم. دقیقاً اون زمان ویدیوهایی بودش که توی هلند، هند، بیشتر از همه هند بود، بعد ترکیه بود، بعد خود آمریکا الی بود. یعنی توی اینجا 3 تا کشوری بودن که بیشترین ویدیوهای اسلو موشن میساختن. یعنی به اون ویدیو میگفتن ویدیوهای اسلو موشن. به ما ایرانیزش کردیم. نمیدونستم آره، اصلی ژانر چی بوده. ایرانیزش کردن، گفتن سلاطین پارک.
چون تو پارک میگرفتید. لوکیشن نداشتیم. اونا مثلا میرفتن تو پاساژ میگرفتن، ما تو پاساژ گوشی رو در می‌آوردیم، حراستش میگفت چیکار دارید می‌کنید. ولی خب پارکی آزادی بیشتری داشتش. واسه همین اسم اینجوری من، یعنی فکر کنم اگه مثلا تو پاساژ می‌ساختیم می‌شدیم سلاطین پاساژ. اینجوری بخوای نگاش کنی. ولی فکر می‌کنم تو ایران من و محمد بودیم که شروع کردیم، فکر کس دیگه شروع نکرده بود. اون ویدیوها رو دیدیم، بعد دقیقاً مثل همون رو ساختیم، یعنی همون آهنگ، همون ریتم، همون زاویه دوربین. اولین باری بودش که من انقدر جدی مثلا رفته بودم جلوی دوربین گوشی. حتی قبلش خب تو کتاب و درس و مشق و اینجور چیزا بودم. ویدیو رو گذاشتم. یادمه مثلا اون موقع ویدیوهای اینستاگرام مثلا اینجوری نبود که الان هست. یعنی مثلا ویدیو میذاری یهو 10 میلیون ویو میخوره، نه اینجوری نبود. 70 کا میخوردی بعد کلاتو مینداختی هوا، چون مردم مثلا اکسپلورش رو خیلی متفاوت بود. هر کی مثلا ژانر اکسپلورش مشخص بود. ماشین دوست داشت فقط ماشین میومد، مثلا فوتبال دوست داشت فقط فوتبال میومد. الان اکسپلور اینجوری شده که تو هر یکی در میون، دو تا در میون، یه چیزی که تو باب میلت نیستم میبینی. ویدیو اول من خیلی توضیح بدم در مورد این قضیه چرا این مدلی شده؟ آره یه اتفاق عجیب غریبی افتاد. تیک تاک بازی الگوریتمو کامل عوض کرد. تا قبلش الگوریتم این مدلی کار میکرد که بیاد نگاه کنه ببینه چه چیزی علاقه داری، بعد از کسایی که فالو کردی بیاد ترتیب چیدمان چیزایی که علاقه داری رو اون مدلی بهت نشون بده. اگر خاطرت باشه توی اون مدل قبلی این مدلی هم نبود که اسکرولت تا بی نهایت باشه، تا یه جایی تهش میرفت بنبست میشد، تموم میشد، میگفتش آقا کانتنت های به روزت دیگه نیستش، تهش خط میکشید. تیک تاک اومد بازی رو عوض کرد چون مسیر پیشنهاد محتوا رو به کل تغییر داد. اومدش گفتش که من کاری ندارم که تو کی و چی رو داری دنبال میکنی، من چیزی که فکر میکنم به درد تو داره میخوره رو بهت پیشنهاد میدم. برای همین الان تو تیک تاک تو که باز کنی همه مدل محتوایی هست، محتوا داره بهت پیشنهاد میده و اصلا یه اتفاق ناجوری افتاد دیگه و رشدش هم دیدیم دیگه. آره واقعا خیلی رشد داشت. در عجیب ترین حالت ممکن خود تیک تاک رشد کرد و مجبور شدن هم یوتیوب، هم اینستاگرام، هم فیسبوک، یعنی همه محصولات متا، هر مجموعه دیگه‌ای هم که روی محتوا اینطوری کار میکرد بره سراغ اون مدل الگوریتم. و یه اتفاق جالبتری هم افتاد. اینستاگرام اون موقع میومدش ویو تو رو بر اساس اکانت دقیقاً اندازه میگرفت و بهت نشون میداد. ریپلی نداشتیم ما موقع. ریپلی فکر کنم 1 سال الان اومده که مثلا تو 2 بار ببینی 2 تا ویو حساب میشه، 10 بار ببینی 10 تا ویو. اون موقع 1000 بار یونیک بود. ایمپرشن اضافه میشد، مثلا 1 میلیون ایمپرشن ولی 100 کا ویو، یه همچین چیزی بود. 70 کا ویو خوردیم، ما برگردیم سر اون داستان. 70 کا ویو خوردیم، بعد اپیدمی شروع شد، کرونا شروع شد، دانشگاه تعطیل شد، ما همه برگشتیم تهران، شروع کردیم به رفتن به پارک به ویدیو گرفتن. ویدیوها رو که گرفتیم، خودتون 2 نفر هنوز بودیم؟ هنوز 2 نفر بودیم. بعد تک تک بچه‌ها به ما اضافه می‌شدن. مثلا می‌دیدیم اوکی این بلاگر مثلا لایف استایل یا هر چیز دیگه، مثلا دوست آشنا هر کی معرفی می‌کردم اینجوری به ما اضافه می‌شدن بچه‌ها تا گذشت. خیلی عجیب غریب بود. وایرالی اون زمان بود دیگه، میدونی مثل الان که مثلا یه چیز دیگه وایرال شده، اون زمان وایرالیش این بود. من خب سن خیلی پایینی داشتم، اون موقع 19 سالم بود تازه، که اصلا جلوی دوربین میرفتم اصلا بخوام قدرت تصمیم گیری هر چیزی داشته باشی یا هر چیز دیگه ای. ولی من راضیم، یعنی هیچ وقت پشیمونم نبودم از چه اون چیزایی که راجع بهمون گفتن یا هر چیز دیگه. من چون پله پیشرفت خودم دیدم اونو، یعنی اینجوری نگاش کردم که گفتم اوکی من با یه گوشی ساده 6S شروع کردم، الان رسیدم مثلا با یه پروژه استدیویی، یه بک‌گراند خیلی خفن‌تر، بچه‌ها صدا بردار، نورپرداز، استودیو میگیریم، ایده‌های خیلی مثلا پرهزینه و اینجور چیزا میسازیم. من اینجوری نگاش کردم، به عنوان پله پیشرفت نگاش میکنم همیشه و هیچ وقتم ناراضی نبودم. مگه چه فیدبکی گرفتید که ببین میگی من راضیم؟ فیدبک مگه باید ناراضی باشی؟ نه ناراضی نیستم. آخه ببین فیدبک رو من بخوام اینجوری بهت بگم، سال 2018 فکر میکنم میشه 2020 بخوایم حساب کنیم، اون موقع کامنت ها همه مثبت. قبل پندمی رو داری میگی؟ نه توش، یعنی ما اون ویدیو رو که داشتیم میساختیم کامنت ها تماما مثبت بود. پس چرا اسمتون رو گذاشته بودن خز و خیلای پارکور نمیدونم فلان؟ یه دوره گذشت اون شد لوه، یعنی اونجوری شدش که گفتم خب یعنی اولش یه پیکی وجود داشت، بعد که عادی شد و تعداد کسایی که داشتن تولید میکردن زیاد شد، خرابش کردن. اینجوری بخوام بگم مثلا
شاید ویدیو اونقدر مفهوم دار نبود اما سرگرم کننده بود برای اون زمان که مثلا ویدیو اینستاگرام بیشتر از 30 ثانیه نمیتونستی مفهومم داشت. مفهوم داره، برای نوجوانا بود. من خیلی با من بزرگ شدن اینجوری بخوام بگم. من 19 سالم بود، تمام کسایی که دنبالم میکردن فکر میکنم 13 14 سالشون بود. من الان 24 سالمه و اون کسایی که هنوز منو دنبال میکنن الان شدن 19 سال 20 سالشون. دختر یا پسری که 13 14 سالش هست ممکنه طرز تفکرش با وقتی میشه 15 سالش و 1 ماه فرق کنه، یعنی بشه 15 سال و 2 ماه دوباره فرق میکنه تفکرش، چون دائما در حال تغییرات هورمونی، بدنی، اخلاقی، رفتاری همه اینا هستن. ولی اکثر اون کسایی که با من بزرگ شدن میدونن که مثلا ما از کجا به کجا رسیدیم، یا مثلا این کامنت های منفی یا فیدبکی که من دارم میگم خیلی کم شده. من واقعا هنوز مگه وجود داره؟ الان دیگه تقریبا صفره. ولی میتونم بگم تا تابستون پارسال که من داشتم ویدیوهای استدیویی میزدم این کامنت منفی اینجوری بودش که what are you doing، یعنی قشنگ داری اینجا چیکار میکنی، تو این اپلیکیشن تو داری چیکار میکنی، هنوز زنده ای. خیلی واسه من کامنت میذاشتن تو هنوز زنده ای، یعنی اصلا یادشون رفته بوده منو که من یه زمانی مثلا وایرال بودم یا هر چیزی، بعد توی یوتیوب دوباره مثلا این پله وایرال شدن بود. اینجوری کامنت میخوردم میگفتم شما همونایی هستید که مثلا تو پارک چیز میذاشتید، خزوخیلای پارکی یا هر چیز دیگه ای. ویدیوها که پیشرفت کرد و انقدر مثلا دست توش زیاد شد، میتونم بگم این وایب منفی اومد اضافه شد که ما خودمون دیگه دست کشیده بودیم. ما 1 سال و نیم بیشتر این ویدیوها رو نساختیم. بعد من خودم رفتم پروژه‌های سمت دوربینی، ویدیوهای کوتاه 2 دقیقه‌ای، طنز 1 دقیقه‌ای 2 دقیقه‌ای و اینجور چیزا، ولی خیلی هنوز ادامه دادن. بعد از ما دوره سوسماست پلی شد، نمیدونم یادته یا نه، جمله میگفتن که اگر فلانی باهات نیست پس فلانه سوسماست پلی شد. آره اینو دوبار گوش کن. بعد از ما این چیز شد، مردم به اونم الان دارن میگن خزوخیل و بد، ولی اون موقع همه برای هم دیگه میفرستادن آجی این جمله خفنه رو ببین. تو خیابون هم دیگه رو میدیدن میگفتن داداش اونی که واسه تو لاته واسه ما شکلاته مثلا. بعد تو ذهنشون هم سوسماست پلی میشد، سیاه‌سفید میشدن. ولی همینه، همون جوری که ما به عکسای مثلا نوجوانون نگاه میکنیم میگیم که حاجی چقدر زشت بودم اون موقع. خب بس نکته خیلی جالبیه. عدید تو عمر محتوایی که سر اومد مردم شروع کردن به نظر منفی دادن دیگه، عادی براشون شده بود، تکراری شده بود. شاید مثلا دیدگاه پیشرفت کرده. میدونی من بر این باورم که روز به روز ذهن انسان بازتر میشه، یه چیزای جدیدی اون دیگه نمیتونه قبول کنه و یه چیزای دیگر رو میخواد قبول کنه. من بر این باورم که مثلا توی اون دوره شاید یک مقداری محدودتر بودش ذهنشون، چون فضای مجازی اونقدر وایرال نبود. کرونا که اومد فضای مجازی انقدر بولد شد که صبح تا شب همه تو گوشی بودن. قبلش اینجوری نبود. آخه شرایط هم میطلبه. آره دیگه هیچ کاری نمیتونستی بکنی. 4 ماه ما تو قرنطینه بودیم، لاکداون بود، چاره‌ای نداشتی. کلا تو گوشی بودی دیگه. آره. یا صنعت گیمینگ انقدر پیشرفت کرد توی اون دوره، فکر می‌کنم بهترین بازی‌ها هم تو همون سالا اومدن که مردم تو خونه میموندن، راحت میتونستن بازی کنن یا تو گوشیشون بگردن. این ذهنت شروع کرد به بزرگتر شدن، راجبه علم، راجبه دیجیتال به دست آورد از نظر من. یعنی قبلش مردم فقط به عنوان یه پیام رسان چت یا اینکه مثلا کجایی از هم دیگه خبر بگیرن نگاش میکردن. از اون دوره به بعد مردم به فکر درآمدزایی افتادن ازش، به فکر اینکه اوکی سرگرم کننده است افتادن، یا تولید محتوا افتادن توش. وقتی اینجوری ذهن بزرگتر میشه، از نظر من یه دونه بشکن میخوره توش، یه چراغی روشن میشه که چه باحال، پس اگر میتونم از این بعد نظر بدم راجع به یکی و یا همون چیزو تولید کنم. از نظر من خیلی تاثیرگذار بود. اونجوری باعث شدش که رشد سعودی ما توی دیجیتال و مارکتینگ و اینجور چیزا واقعا رقم بخوره، که حالا مردم هر جوری که میخوان دیگه تولید محتوا میکنن یا هر جوری که بخوان پیش میبرن یه چیزی. بیا برگردیم به اون زمان. گفتی که ایده هامون رو ما ابتدا شروع کردیم کپی کردن از روی ویدیوهای غیر ایرانی. بعد چی؟ ببین رفتید سمت اینکه ایده ها رو اورجینال کنید و ایده های خودتون رو اورجینال. یه سری از بچهای ما اورجینال کردن، کلامدارش کردن. یعنی اون موقع ویدیوها تماما موزیکالی بود، یعنی میوزیک میومد روش، یه رول پلی داشتیم، بازی میکردیم و تمام میشد. در حد 20 ثانیه 30 ثانیه هم بود. ولی بعضی از بچهای ما اومدن دیالوگ بهش اضافه کردن، یعنی یه پلی بهش اضافه کردن که به جایی که موزیک بیاد روش حرف میزدیم و تش موزیک میومد، اون اسلو موشن و هر چیزی که بود میشد. اکثرا کپی برداری بود، یعنی 95% اون ویدیو کپی های خارجی بودش که خیلی دیده شده بودن. فقط چون اکسپلور ما ایرانی‌ها هنوز ایرانی بود، چون اینستاگرام فیلتر نبود که، یعنی لوکیشن بهت محتوای ایرانی نشون میداد. ما فیلتر شکن روشن میکردیم، مثلا آمریکا، اکسپلورمون میشد آمریکایی، ویدیوها رو میدیدیم، سیو میکردیم، همون رو میرفتیم میگرفتیم. حالا زاویه دوربینش رو عوض میکردیم. خب یه سری محدودیت‌ها بودش که خب مسلماً تو ایران نمیتونی همچین کاری بکنی، اصلا با فرهنگ ما جور در نمیاد که ما بخوایم یه سری کارا رو بکنیم. ایرانیزش میکردیم.
راحت باشه، آره همدیگه رو بوس میکردن یا هر چیز دیگه. خب ما اصلا تو ایران فرهنگمون قبول نمیکنه که همچین کاری بخوایم بکنیم، یا اصلا خودمون همچین کاری بهش گل میدادید. آره ما گل میدادیم، زانو میزدیم. زانو زدن یا مثلا گل دادن یا خواستگاری کردن یه فرهنگ مرسومیه که تو کل دنیاست. ما جایگزینش میکردیم با همچین چیزی. یا مثلا غیرتی شدنه توی فرهنگ ایرانی خیلی بولده، توی خارجی غیرتی شدنه اونقدر بولد نیست. شاید سر یه سری چیزای غیرتی بشه که همه آدما، حتی کسی که نخواد بگه من غیرتی هم غیرتی میشه، ولی ما ایرانی‌ها کلا سر هر چیزی غیرتی میشیم. ما اینو میذاشتیم جاش، میگفتیم که اوکی مثلا یکی داره بد نگات میکنه، میرفتیم دهنشو تو ویدیو مثلا سرویس میکردیم، برای چی داری بد نگاه میکنی، همونو ویدیو میکردیم. یا مثلا یه ویدیو داشتیم خیلی باحال بود، بی کلام بود. من میگفتم که یه دقیقه وایسا من میرم آب معدنی بگیرم، میومدم برمیگشتم، یه پسر اومد بود مزاحم شده بود، بعد مثلا مشت الکی میزدیم یارو میافتاد زمین. ببین مفهومه رو که بخوای بهش نگاه کنی غیرت رو داری نشون میدی. برای اون زمان به نظرم با اون سطح سواد تکنولوژی از نظر من عالی بود، ولی الان بخوام نگاش کنم خب اون ویدیو رو الان مثلا کسی بخواد بسازه از نظر من داره وقتش رو هدر میده. میدونی الان سواد تکنولوژی انقدر پیشرفت کرده که تو باید یه مدل دیگه به مخاطب بخوای یه چیزی رو بفهمونی. اون موقع سواد تکنولوژی از نظر من همون بود. من حالا میگم اندوخته محتوایی، قبلش انقدر کم دیده بود و شنیده بود که همون چیزم براش جذاب بود و تازه. الان دیگه اونجوری ولی الان انقدر محتوای دیگه دیده، باز هم هنوز من میگم و معتقدم بهش که همین الانم ذخیره و اندوخته محتواییمون خیلی پایینه برام. خیلی آره، چون به نسبت انقدر محتوای جذاب ژانرهای مختلف تو دنیا وجود داره که اگه بخوای بری دنبالش کنی تا سلیقه خودت رو بشناسی چند تا طول زندگی باید طی بشه. ولی مخاطب تمرکزش فقط گذاشته روی چیزایی که داره ترند میشه توی فضای محتوای فارسی و همونا رو داره دنبال میکنه. قطعه نمیره ببینه جای دیگه چه کارهاییه چه چیزهاییه. گفتی که با محمد شروع کردید ویدیوهای مدلی، کم کم بچه‌ها هم اضافه شده. چی شد؟ بر اساس چه نیازی گروه هی بزرگتر شد؟ چون اکیپی هم کار میکردی. آره اکیپی من فکر می‌کنم شما یه اکیپ بودید، یه اکیپ دیگه‌ای هم همزمان با شما شروع کردن. آره. شما فکر می‌کنم توی مثلا پارک نیاوران ویدیو زیاد می‌گرفتی. اونا نهج البلاغه بودن. آره. دو تا پارک، دو تا منطقه متفاوت بودیم. دقیقاً دو تا گروه مثل رقیب بودیم. کارشون خب خیلی لو لول تر از ما بود از نظر مردم، نه از نظر خودمون. حالا اونش مهم نیست به نظر من. یعنی همینطوریه که گروه بندی شد بود. جالب شد به نظرم. خب ویدیوها همش 2 نفره یا 3 نفره نمیشد. از یه جا به بعد مثلا می‌دید خب اوکی یه ویدیو داری مثلا توی جمع پسرانه 6 نفره یه پسر داره میخنده ولی مثلا داره یه دختر دیگر از اون دور نگاه میکنه، مثلا دلش واسه اون دختر ضعف رفته. این با توجه به ویدیوهای اصلی که می‌خواستید کپی کنید نیاز اضافه شدن آدم به ویدیوها همینجوری اضافه شد. خب بچه‌ها تک تکشون بچهای خوبی بودن، همه سالم بودن، یعنی هیچ کدوم نه سمت دراگ یا هر مواد یا هر تفکر غلطی که مثلا میگه اوکی بریم اینجا مثلا میدونی چی میگم دیگه 6 تا دختر هستن بریم اینجوری نبودن. اومدن همینجوری اضافه شد. این گروه بزرگ شد، از 2 نفر شد 4 نفر شد 6 نفر شد 10 نفر شد 20 نفر و همونجا دیگه فکر می‌کنم ما کم کم شروع کردیم از هم دیگه جدا شدن. چرا؟ مشکلات. بچه‌ها که سنشون میرفت بالاتر خب همه همسن هم دیگه بودیم، یعنی 19 سال 18 سال کلش من چقدر طول کشید؟ 2 سال. 2 سال ما من فکر می‌کردم تو ذهنم مثلا خیلی ماکسیمم بود 5-6 ماه بود. نه 2 سال طول کشید، یعنی سال به سال که میرفت جلوتر عقیده بچه‌ها از هم دیگه جدا میشد، انرژی ها متفاوت میشد. طرف میگفتش که چرا به من اینجوری گفتی بیا تو ویدیو، الان من دیگه مثلا 1 میلیون فالوور دارم، تو باید احترام منو نگه داری. با اینکه ما همه با هم مثلا بزرگ شده بودیم، همه پیجی نداشتیم. رشدتون سریع بود؟ یه سریام فکر می‌کنم 3-4 نفر. کیا مثلا؟ تو که سریع بودی؟ من بودم، نیکا بود، محمد بود و متین. ماها رشدمون خیلی سریع بود. محمد و متین نیکا سه تاشون رفتن از ایران، درست میگم؟ متین نه. رشدمون خیلی سریع بود، یعنی اینجوری بودش که من سومین پیجم که الان 2 میلیونه. من 2 تا پیج قبلا داشتم، یکی 1 میلیون و 200، یکی هم 1 میلیون دیگه جفتش. خب اونقدر تکنولوژی پیشرفت نکرده بود که بخوای بگی که نشه اکانتو محافظت کرد ازش. مثلا تو فاکتور هنوز نیومده تو اینستاگرام. اون اکانت اول من سر همین تو فاکتور نبودن خود اینستاگرام از بین رفت. یعنی من 1 میلیون فالوور رو از دست دادم. دوباره پیج رو زدم، خدا رو شکر خوب اومد بالا، دوباره شد 1 میلیون. یه رفیقی الان رفیقمه، شاید باورتون نشه، کسی که پیج من رو زده الان رفیق منه. عجیب. طرف گفت با قیافت حال نکردم پیج تو زدم. بعد چیکار کرد؟ دیلیتش کرد پروفایل رو؟ پروفایل دیلیت کرد. بعد از 2-3 هفته اومد گفتش که من یه مشکل زندگی خوردم، مادرم مریض شد. میدونید آدم کل زحمتش اینجوری بودش که فکر کن یکی با یه بشکن نابودش کن.
انقدر انرژی بد سمتش رفته بود که مثلا میگفت خودش میگفت، من نمیدونم، میگفت مادرم مریض شد، زندگیم خشمگین بوده می‌خواسته سر تو خالی کنه. آره دیگه. حالش نمیدونم چرا سر تو. من بدبخت گفت با قیافت حال می‌کردم. منم گفتم وا من چیکار کردم؟ آخه میدونی خیلی‌ها به من گفتن قیافت مثلا اینجوریه که انگار خیلی خودتو میگیری، یعنی اصلا آدمی هستی که با یک من عسل هم نمیشه خوردت در این حد. ولی من واقعا هر کی با من صحبت کرده فهمیده من کاملا برعکسم. من خیلی آدم خاکی‌ام، اینجوری هم که هیچ وقت به اون چیزی که به دست آوردم و یا مثلا پشت زمینمه هیچ وقت به اون نگاه نکردم. چیز دیگه نیستم که مثلا بعضیا میگن حاجی 2 میلیون فالوور داره، این خیلی خودشو میگیره. نه من اونجوری نیستم. بچه‌ها برای چی رفتن از ایران؟ زمان خیلی گیر میدادم به فضای مجازی، یعنی اینجوری بودش که اطلاعات این ارگان اون ارگان، بچه‌ها ساز چیز می‌خواستن بزنن، گوش نمیدادن. میدونی قطبازیشون بود، اقتضای سنشون بود که خیلی قطب بودن. مثلا حجاب یه چیزی بودش که مثلا توی فضای مجازی خیلی یهو بولد شد که تو باید حجاب حتما داشته باشی یا مثلا تاج نباید داشته باشی. موقع قبلش شما کلا میذاشتید همتون. آره ولی خب اوکی نبودن، میگفتن حجاب رسمی ما اون نیست. بچه‌ها رفتن تو ساز مخالف که یعنی چی هم اینجوریه پس ما از ایران میریم. خیلی رفتن اینجوری. یه فشار آوردم روی محتواتون، فشار آورد آزادی عمله. آره ولی از نظر من اون فشاری نبودش که بخوای بچه‌ها حتی رفتن از ایران رفتن ترکیه هم فکر کنم 4-5 ماه داشتن تو ترکیه هم همون محتوا آره همونجوری تولید میکردن. ولی خب میگم بازخورد دیگه نداشت. همه کامنت ها مثلا 5K کامنتشون شده بود منفی. هنوز دارید از این ویدیوها میسازید. میدونی مردم دیگه اون توقع اونو ازت نداشتن، توقع یه چیز بهتر داشتن. خیلی هاشون هم برگشتن، الان فقط یه نیکا مونده اونور. آره اکثرا برگشتن چون شرایط اقتصادی اونور اصلا همه فکر می‌کنن اونور گل و بلبله، ولی میری میبینی که نه هیچ فرقی نداره، فقط یه سری آزادی هست با یه سری محدودیتایی که تو فکرشو نمی‌کردی همچین محدودیتی هست. یه اشاره ریزی داشتی رفتم سمت ویدیوهای طنز دوربین. آره از اونجا شروع شد که من چرا ادامه دادی تولید محتوایی که خیلی شانسی بوده؟ چرا دوباره ادامهش دادی؟ 2 سال سرگرم مدل محتوایی بودی؟ یعنی چی؟ محبت مخاطب منظورت؟ آره اون زمان تو خیابون که راه میرفتم خیلی مردم خیلی دوستم داشتن. و من یه مزون داشتم، یهو درو باز میکردم میدیدم یه شاخه گل مثلا رو زمینه، مرسی که من دیروز خیلی حالم بد بود تو منو خندوندی، واقعا ازت ممنونم. و اینقدر از این پیامو دریافت کردم. یه دفتر دارم 200 برگه نامه برام میفرستادن، یعنی خیلی برام عجیب بود. میگفتم واقعا چه باحال، نامه برام مینوشتن. بچه بودن ها 15 سالشون 16 سالشون بود، نامه مینوشتن که ما به خودکشی فکر میکردیم. یه دختر یا پسری که 16 سالشه به نظر من خیلی زوده که اصلا بخواد انقدر جا بزنه. میگفت ما به خودکشی فکر میکردیم اما ویدیوهای تو و سبک زندگی تو باعث شد که دست برداریم. انقدرشون ارتباط مستقیم داشتون تای؟ آره من چجوری ارتباط مستقیم هم اینجوری بودش که ما یه گروه داشتیم، فن پیج، همه اون کسایی که مثلا طرفدار بودن توی اون گروه بودن. بعد یه مدیری داشت اون گروه، نامه چیزی می‌خواستن به اون میدادن، اون با من در ارتباط بود، برای من می آورد، مثلا هر ماه یه باکس می آورد، میگفتش مثلا اینا چیزاییه که برات فرستادن، یا میخوندم همه رو هم نگه داشتم. یعنی هر کدومشون بیاد یه رزومه بده بگه من مثلا محشید فلانی هستم، باز میکنم ورق میزنم این نامه رو تو فرستادی مثلا. آره از این خیلی خوشحال بودم. یعنی اینجوری بودم که میگفتم خب تاثیر مثبت رو زندگی مردم دارم. اینجوری هم که طرف امید زندگیشو از دست داده، من یه دلیلی بودم هر چقدر کوچیک باز شدم که این نامه رو بنویسه واسه من بفرسته و بگه که من دارم به زندگیم ادامه میدم. اقتصاد کجای ماجرا بود؟ پولم در می آوردید از محتوایی که میساختید یا نه؟ اوایل نه، ولی از یه جا به بعد آره پول در می آوردیم از تبلیغاتی که می گرفتیم، استوری. البته نه با این قیمتای نجومی که الان ماشاءالله همه دارن میگن، خیلی فرق کرده. خیلی فرق کرده. من دیدم یکی میگه استوری میذارم 70 میلیون، هم ما اصلا همچین عددی ندیدیم، ما تاش 500,000 تومان که تومن بودیم. خیلی خوب بود اون موقع. وضعیت اونجوری بودش که اگر حقوق مثلا یه نفر 15 تومن 20 تومن بود، ما 30 تومن در می آوردیم، 40 تومن رو در می آوردیم. اما رفته این اینستاگرام محو شد، کاملا محو شد. ماها یعنی فید شدیم داخل اینستاگرام، چون یه سری چیزای جدید اومد، یه سری کارهای جدید اومد که خب ما نمیتونستیم انجام بدیم. مثلا طرف میرفت جمله میگفت، از نظر من این کار دیگه اوکی نبود. وقتی مردم دارن به اون فیدبک منفی میدن، پس این یکی هم قراره فیدبک منفی بدن، پس من یه چیزی رو میرم دنبال میکنم و درست میکنم که فیدبک منفی رو از بین ببره. یعنی بگن که اوکی اگر از این اکیپ 20 نفره یه ارسلان توشون خوب در اومد، واقعا محتواش درسته، واقعا لیاقت داره. من دنبال این بودم که بگم، موقع هنوزم هستم اینجوری هم که بگم اوکی اگر یه اسمی روی ما گذاشتن،
اون باعث شد که ما پیشرفت کنیم. اون برای برهه زمانی خودش خیلی خوب بود. الانو نباید بگیم که پیف بو میده، باید بگیم اوکی اون برای اون موقع خیلی خوب بود. حالا کیا از اون موقع رسیدن به کجا؟ مثلا طرف واقعا محتواش پیشرفت کرده، واقعا داره ارزش میذاره برای چیزی که مخاطب داره میبینه یا نه. این چیزی بودش که تو ذهن من بود. من برام جذابه به خاطر اینکه تو جز معدود آدمایی هستی که از اون گروه‌های اولیه هنوز تولید محتوا رو داری انجام میدی. شاید کلا 4-5 نفر بیشتر نمونده باشیم. از اون گروه فکر می‌کنم 4 نفر 5 نفر بیشتر نموندیم که به طور جدی دارن محتوا هنوز تولید میکنن. البته به جایگاه اجتماعی خانواده‌شون هم هست. یعنی اکثر اون بچه‌ها سطح مالی خانواده‌شون سطح مالی خوبی بود. خب من مادر پدرم الان میشه 19 ساله که جدا شدم. من با بابام زندگی می‌کردم اون موقع. بابام یه کارمند ساده بود، سطح مالی معمولی، حتی میشه گفت معمولی رو به پایین. شهرره زندگی می‌کردیم. برای اینکه خب یا من بعد میرفتم سر کار یا دانشگاهم رشته‌ای که علوم پزشکی قبول شدم و میرفتم ادامه میدادم، یا از فضای مجازی باید پول در می‌آوردم که تو که نمیدونستی روز اول میتونی از نه انقدر اینجوری فکرشو نمی‌کردم، چون من داشتم درسام می‌خوندم. یعنی 2 ترم اول 3 ترم اول من به جد داشتم درس می‌خوندم، میرفتم ویدیو می‌گرفتم، برمیگشتم کتاب باز می‌کردم، شروع می‌کردم جزوه برداری، سر کلاس‌ها رفتن یا هر چیز دیگه‌ای. امتحانا من 3 ترم اول معدلم 19 و 70 بود. بعد ترم چهارم اومد 17 16. آخه کرونا هم شد تاثیر اونم بوده دیگه. تو کرونا 19 70 بودم. نه بابا. آره. تقلبم زیاد بوده ولی خیلی جالبه. اقتصاده باعث شد که تو ذهنیتت بره سمت این که به عنوان یک شغل به تولید محتوا نگاه کنی. دقیقاً. و امروز هم هنوز شغل خودت میدونی. خیلی شغلای دیگه داشتم. مثل من کافه داشتم، 3 سال کافه داشتم. 2 سال قبلش برند لباس خودمو داشتم. گل فروشی داشتم. با داییم شرکت کارگاه چوب داشتم. شاخه متفاوت تو هر شغلی داشتم. الان داییم خودش فقط کارگاه چوبو داره. گل فروشی رو جمع کردم. مسیرهای درآمدزایی مختلف و همه رو تست کردم. سرمایه گذاری می‌کردی صرفاً یا درگیر اجرایی هم می‌شدی؟ نه من سرمایه گذاری می‌کردم. چقدر جالب. تو جز معدود آدمایی هستی که تو فاز کانتنت این ذهنیت رو داشتن تو اون سن و سال کم که درآمدشون رو بیان تقسیم کنن و سرمایه گذاری کنن. ما یه دونه کارگاه چوب داشتیم که الان دیگه دایم داره تنهایی میگردونتش، ولی هنوز اسم من روشه. دایم هنوز میره مثلا مبلی چیزی برای کسی میزنه یا هر چیز دکوری میزنه، یه پایینش اچ میخوره. یعنی هنوز همچین چیزی هست. گل فروشیمو جمع کردم چون واقعا نگهداری میخواست، واقعا وقت میخواست که من وقتمو نمیتونستم بذارم. برند لباس داشتم که برند موفق بود، روزانه کلی فروش داشت. اونو جمع کردم رفتم سمت کافه رستوران زدم. 3 سال کافه رستوران داشتم. سال سوم به ورشکستگی نزدیک بودم و جمع آوریش کردم. من آدمیم که سریع قبول میکنم، میبینم نمیشه میگم نمیشه دیگه. تلاش بیخود از نظر من گذروندن وقتته. 5 بار 4 بار ترای داری میکنی روش، داری تلاش میکنی که به موفقیت برسونیش. وقتی خب من 4 تا شاخه قبلیم به موفقیت رسیده، راه موفقیت رو پیدا کردم. وقتی میبینم این نمیشه میگم اوکی، یا من آدمش نیستم یا من علمش رو ندارم. اینکه قبول بکنی علمش رو نداری و آدمش نیستی، خیلی راحت‌تر میتونی از اون بیزینس دست بکشی، کمتر ضرر کنی از نظر من. البته از یه محیط 70 متری رسیدم به یه محیط 300 متری ها. بخوام اینجوری نگاه کنیم از 70 متر اومدم 300 متر، خیلی پیشرفت کردم. اما من آدم 300 متر نبودم. شاید من همون آدم 50 60 متر 70 متر بودم. آدم 300 متر یه آدمیه که به عنوان شغل اصلیش باید کافه رستوران داشته باشه. من شغل اصلیم رو دیگه یوتیوب میدونستم و اینستاگرام میدونستم. شغل اصلیم رو چیز دیگه نمیدونستم. من به عنوان شغلای فرعی اینا رو نگاه می‌کنم که درآمد بیشتری داشته باشه. حالا ممکنه آدمایی که دارن میبینن یا میشنون به ذهنشون برسه مگه تولید محتوا چقدر آورده داشته که توی 5 تا حوزه مختلف دیگه تو سرمایه‌گذاری کردی. نمیخوام در مورد عدد و ارقام نه عددیشو نمیخوام بگم. اینجوری بودش که من 4 سال خب زحمت کشیدم. من 4 سال آیا درآمد کلان داشتی که میتونستی اینطوری کنی نه. یا آدمی بودی که خورد سرمایه‌گذاری می‌کردی؟ خورد سرمایه‌گذاری کردم. من 4 سال فضای مجازی فعالیت کردم. توی این 4 سال خیلی کم چیز، همه بچهای ما ماشین خریدن، همه بچهای ما خونه خریدن. اون پول رو این کارا رو کردم باش. من نه ماشین خریدم نه خونه خریدم. گذاشتمش تو کار که پول بیشتری در بیاره. با چه ذهنیتی؟ پول میاره. از نظر من پول میاره. تو حالا ماشین بخری یا خونه بخری برات پول نمیاره. این تفکر از کجا به دست آوردی؟ یکی از آشناهامون هستش که آشنای من نیستش، آشنای یکی از دوستامه. واقعا آدم بیزنسمنه. میتونم بگم الگوی خودم قرار دادم روش زندگیش رو. ولی رسیدم بهش که پول میاره. خیلی از بچهای ما الان تو همین خود یوتیوب هم بخوایم نگاه کنیم، خیلی‌ها درآمد خیلی خوبی دارن.
اما اون درآمد رو خرج کارشون نمیکنن. خیلی معدود آدم هستن که خرج کارشون میکنن. من از اون اول یه قانون داشتم 30% خرج چیزایی که دوست داشتم میکردم. لباس خوشم میومد، وسیله خوشم میومد، اصلا هر چیزی که دوست داشتم 30% رو خرج اون میکردم، 40% رو سرمایه بلند مدت میکردم، 30% رو سرمایه کوتاه مدت. من از اون اول به کمک خالم یه ذهن اقتصادی خیلی خوبی داشت. 40% سرمایه‌مو سرمایه بلند مدت می‌کردم. برام دلار می‌خرید، طلا می‌خرید. 30% هم سرمایه کوتاه مدت می‌کردم. مثلا توی بورس بعضی وقتا شرکت می‌کردم که همش هم ضرر کردم. همشو ضرر کردم. هیچ وقت سود نکردم. همین بیزنس‌های کوچیک مثل گل فروشی و اینجور چیزا با سرمایه کوچیک بود. سرمایه بلند مدت منم که رسید به کافه. چون کافه اصلا یه عدد خیلی سنگینی می‌خواست برای شروع. تقریبا میشه گفت 1,400,000,000 من سال 1401 خرج کردم برای اون کافه. برای کافه دوم اون مجموعاً شد 2.5 میلیارد که تماماً ضرر کردم و دستم 500 میلیون بیشتر بود. من 2 میلیارد ضرر کردم سر کافه. ولی خب از اول اینجوری نبودم که بگم خب من نابود شدم تموم شدم. نه، من از نظر من تازه اول راهم 24 سالمه. اینقدر باید اینجوری ضرر بکنی. باز خوبه ضرر 2 میلیاردی بکنی، ضرر 200 میلیاردی نکنی. از کجا بازی برات جدی شد؟ به عنوان تولید کننده محتوا پذیرفتی که شغل من اینه؟ چون داشتی میگفتی خیلی رندوم تولید محتوا رو شروع کردی، بعد به خاطر اینکه فن بیس پیدا کردی، مخاطب سمتت اومد، تبلیغات، درآمد. از همون زمانی که من ویدیوهای بلند میزدم تو اینستاگرام، یوتیوب هم شروع کردم. ولی خب هیچ کدوم به طور جد نگاه میشه 2 سال و نیم تقریبا. نه فکر میکنم الان دیگه با امسال میشه 4 سال. 4 سال پیش. اوه خیلی زود پس روی یوتیوب اومدی. آره من اولین ویدیوم 4 سال پیش. پس من یه سری از ویدیوهای یوتیوب تو رو ندیدم. آرشیو کردم. آها. آره. من 190 تا ویدیو یوتیوب داشتم که الان 88 تا همین الان 88 تا ویدیو یوتیوب دارم. اون اولیه چی بود که آرشیو کردی؟ ویدیوهایی بودش که خب اون زمان بازم وایرال بود دیگه. همه یوتیوبرها میساختن. ولاگ بود، مثلا رفتیم شمال. ولاگ بود رفتیم کیش. چه می‌دونم کادو تولد به فلانی چی دادیم. این ویدیوهایی بودش که همه میساختن. یا ویدیوهایی مثل کومان پشت میز مثلا تست غذای تایلندی، کی دروغگوتره. همچین ویدیوهایی بودش که من تک تکشون رو آرشیو کردم چون به سطح کار الانم نمیخورد. بعضیاش که مثلا به عنوان رزومه بخوام نگاه کنم اونا رو نگه داشتم. یعنی شاید از هر سال 2 تا دونه‌شو نگه داشتم. سال 4 سال پیش 2 تا دونه‌شو خودت با گذشته‌ت مقایسه کنی. آره که مثلا 5 سال آینده، 4 سال آینده یا همین امسال، سال آینده وقتی به اون چیزی که فکر می‌کنم رسیدم، مخاطب میاد بره پایین بگه که اوکی از اینجا شروع کرده رسیده به اینجا. نه که اوکی این از اول استدیویی ساخته. از اول با این همه پروداکت خفن ساخته. خب نمیخوام همچین چیزی رو ببینم. میخوام بگم که اوکی از هر جا که هستی میتونی شروع کنی. لازم نیستش که حتما یه استودیو بگیری، 6 تا دوربین بگیری، کارگردان بگی بیاد، فیلمنامه نویس بگی بیاد یا هر چیزی. تو با یه گوشی هم میتونی شروع کنی. من اینو نگه داشتم که هر کسی خواست ببینه بگه که اوکی از اینجا هم میشه شروع کردن. انقدر سخت نگیری که بگی وای من کوالیتیم شبیه فلانی نیست. نه انقدر نباید سخت بگیری. از نظر من با خیلی ساده تر بگیری. این همینجوری به عنوان تفریح و زنگ تفریح من یوتیوب و اینستاگرام میومد جلو. اونقدر هنوز جدی نگرفته بودم تا 2 سال پیش. ترم 4 یا 5 دانشگاه بودم، کارورزی افتاده بودم بیمارستان سوانه سوختگی مطهری فکر میکنم اسمش، الان روبروی بقیت الله اسمش الان یادم نمیاد. وسطای ترم بودیم، استاد اونجا که میشه مدیر کل اونجا منو صدا کرد برم دفتر. رفتم اونجا، گفتش که من ویدیوهاتو میبینم. گفتم مرسی ممنونم. برام خیلی عجیب بود. مخاطب سالش چقدر بود؟ 40 خورده. نه بابا. آره برام خیلی عجیب بودش که یه مخاطب 40 خورده ای سال دارم میبینم. الان میبینم و الان دیگه خیلی میبینم. الان مخاطب دارم 50 ساله 45 ساله. جنس محتوات میطلبه ولی اون موقع نه. اون محتواتو میبینم. گفتم که ممنونم مرسی. گفت چقدر در میاری؟ گفتم که ماهی 100 تومن 120 تومن اینطورا در میارم. بعد گفت دیوونه ای داری درس میخونی؟ گفتم برای چی؟ گفت من بعد از 17 سال کار کردن دارم 150 تومن در میارم. 4 سال داری کار میکنی اینقدر در میاری. برو بچسب به همون. این جمله رو که به من گفتم واقعا داری میگی؟ یعنی بعد از 17 سال کار کردن، مدیر یه جا شدن، داری 150 میلیون در میاری؟ حالا پورسانت تو اینجور چیزا میگیرن، کاری به اونش نداریم، ولی 150 میلیون تومان در میاری؟ همون لحظه اینجوری شدم که اوکی خب من که به این عدد راضی نیستم. یعنی من آدم 150 میلیون نیستم. من یه آدمیم که دوست دارم یه صفر حداقل جلوی این چیزی که الان در میارم باشه. قراره باهاش چیکار کنید؟ از همون سال اولی که شروع کردم من به همچین چیزی پایبند بودم. 10% از درآمد خودم رو باید به کسی که نیازش داره بدم. چند سالی هستش که علاوه بر انسان‌ها به حیوان‌ها هم کمک میکنم. چون از نظر من پناهگاه‌ها خیلی بیشتر نیاز دارن تا انسان‌ها. پناهگاه‌ها
خیلی سخت‌تر بهشون کمک میشه. پناهگاه‌های حیوانات خیلی سخت‌تر بهشون کمک میشه و اینکه یه مثلا سگ میتونه با 1 میلیون تومان عمل بشه، خوب بشه و دوباره سر حال بشه. ولی خب انسان الان دیگه با این بودجه هیچ کسی عمل نمیکنه. ولی جفتش رو میکنم، جفتش رو کمک میکنم و هیچ وقتم ویدیو نگرفتم. مهم نیست. آره، یعنی شاید الان مثلا خیلی‌ها بگن که تا حالا ویدیو نذاشتی، چرا همه بلاگرها و همه یوتیوبرها میذارن، ولی من تا حالا نذاشتم. خیلی برام سخت‌تره چون عقیده‌م این شکلیه که خب دوست ندارم کسی بدونه. 90% بقیه‌اش چیه؟ 90% بقیه‌اش میفته تو قانون 30-40-30 من، ولی یه مقداری تفاوت پیدا کرده. من 30% رو خرج خودم میکنم، 40% رو خرج کارم میکنم و 30% بقیه‌اش رو پس انداز میکنم. یعنی کامل تمرکزت رو گذاشتی روی توسعه دادن همین کار، بله. به جای اینکه بری توی حوزه‌های مختلف دقیقاً. سرمایه گذاری کنی. میتونی مثال بزنی؟ چون داری میگی این تفکر 2 سال پیش تو شکل گرفت. تو این 2 سال چه تغییری کرده؟ اگر اومدی 40% درآمد تو سرمایه گذاری کردی روی خود کارت، از کجا به کجا رسیدی؟ با گوشی ولاگ میگرفتم، با درآمد 2 ماه اولم دوربین گرفتم، بعد دوربین رو فروختم، یه دوربین دیگه گرفتم به همراه 2 تا میکروفون. کوالیتی کارو بردم بالاتر. از اونجا به بعد دیدم نه، دوربینی که من میخوام بگیرم 200 میلیون 300 میلیونه. شروع کردم به اجاره کردن دوربین اجاره میکردم، کیفیت کارو میبردم بالاتر. رسید به دورانی که گفتم که اوکی من الان میخوام یه مرحله ببرم بالاتر. یه خرج بیشتری کردم با یکی از دوستام علیرضا شاتپور. واقع گرانه بخوام بگم 80% ویدیوهایی که توی استودیو ضبط میشن همه یوتیوبرها علیرضا شاتپور داره میگیره. یعنی 20% هستن بقیه فیلم بردارا و بقیه هستن، ولی 80% بچه‌ها دارن با خود شاتپور کار میکنن. پوزیشنش چیه؟ همه چی هست. مدیر تولید یعنی؟ نه، تصویربردار، کارگردان کاراست، کمک کننده به مثلا صدا بردار یا هر چیز دیگه، یه نورپرداز کاراست. چون خودش قبلا تدوینگر بوده، فکر می‌کنم من تقریبا 20 ساله کارش همینه، 15-20 ساله کارش همینه. علیرضا که فکر نکنم سن و سالش اونقدر باشه که 20 سال. از همون یعنی اول تو همین کار بوده، هیچ کار دیگه‌ای رو تست نکرده. متولد 73. من فکر کنم خیلی کوچولوتره. نه متولد 73. حالا اگه الان داری میبینی سن و سال چیزا اشتباه گفتم، کار کردنش رو گفتم، ناراحت نشه، نمیدونم چقدر کار میکنی، ولی خیلی کار میکنی. ولی جالبه به خاطر اینکه مثلا با بنیامین کار میکنه. آره، پشت صحنه کارش رو روی کانالش دیدم. پشت صحنه تولیدای بنیامین. تو ما از همون اول فقط من و شادپور مثلا با هم دیگه رفیق شده بودیم، یا دیگه حالا همجوری با هم دیگه ویدیو میگرفتیم، برام ویدیوها رو میگرفت، تدوین میکرد، همینجوری رفت جلوتر. رسید به استدیویی. پارسال بعد از عید بود اولین پروژه استدیوییمو زدم. قبلش بود؟ قبلشون سریالا بود؟ هم سریالا بود، هم ویدیوهای ولاگی ولی با دوربین. کیفیت رو برده بودم بالا، ولی خب محتوا رو عوض نکردم. سریالا کجا اومد؟ یه نفر بود که برامون مینوشت، کارگردانی میکرد و ما میگرفتیم. چون الان معمول شده توی یوتیوب فارسی. آره، بچه‌ها کار سریالی هم میسازن، ولی اون موقع اونقدر بولد نبود. سریال ساختن توی یوتیوب توی ایران زیاد جواب نمیده. چرا؟ مخاطب دوست نداره. مخاطب ایرانی فعلا دنبال یه چیز دیگه است. چه مخاطب شما دوست نداره؟ شاید. چون عمده مخاطب شما فکر می‌کنم هنوز نوجوانه. من 20 تا 40 ساله منم. البته هنوز نوجوان حساب میشم، ولی 20 تا 40 سال عمده مخاطب منن. یعنی کمتر از 20 سال من فکر می‌کردم کمتر باشه. نه، خیلی درصدش کم شده. یعنی آنالیز یوتیوبمو باز میکنم، 20 تا 40 من تقریبا میشن گفت 60% از سابسکرایبرای منو تشکیل میدن. الان باید جدی سوال بپرسیم که چرا کار سریالی رو دوست ندارن؟ کیفیت کار پایینه؟ چون من تو ذهنم این بودش که علت موفق نبودن این حوزه و این ژانر مخاطب کم سن و ساله که ویدیوهای سرگرم کننده طنز دوست داره، ولی الان که داری میگی عمده مخاطب تو اینطوریه، فکر میکنم موضوعش رو دوست ندارن. یعنی ایراد کار سناریوه. فکر میکنم که مثلا چون هیچ کدوم، شاید یه دونش موفق بود. که کدوم؟ یه دونه سریال بود خانه پوشالی، همچین چیزی بودش که من ساخته بودم. اون ترکیه که نبود؟ نه 200 فکر کنم 50k توی یوتیوب خورده بود. بقیه‌اش نه، رو 100k 150k اینطورا خورده بود. همون یه دونه فقط فکر میکنم موفق بود. موضوعش چی بود؟ عاشقانه بود، درام بود. ولی در کل استدیویی خیلی موفقیتش بیشتر بود. من اولین پروژه استدیوییمو که زدم آی تو آی بود. قسمت اول رو گذاشتم. اولین بار بودش که بعد از بلایند دیت و کلی چیزایی که همه داشتن دیت میگرفتن، ژانر ویدیو گذاشتن داخل استودیو و اینکه مثلا انقدر حرفه‌ای باشه توی یوتیوب یه مقداری تغییر کرد. بقیه بچه‌ها هم چیز می‌کردن، من از دیدگاه خودم دارم میگم. از اونجا عوض شد. آی تو آی اومد، 5 تا دختر در برابر 5 تا پسر بودن، یه سری بازی‌ها رو انجام میدادن. یعنی دیگه نه دیت بود نه چیزی، بازی می‌کردن که ببینن پسرها قوی‌ترن یا دخترها قوی‌ترن.
4 قسمت اون بود به همراه یه دونه پری اپیزود و فینال میشد مجموعاً 6 قسمت که هر کدوم از قسمت‌ها الان 800k خورده. بعد از اون یکی از عجیب ترین پروژه‌های یوتیوب فارسی رو زدم، فایند می بود که تغییر صدای لایو بود که هنوز هیچ کسی نتونسته بزنه همچین چیزیو، که خیلی خیلی تاثیرگذار بود. من از 80k سابسکرایب تبدیل شدم به 140k سابسکرایب. 60k 3 ماه. ماهی 20k تقریبا سابسکرایبر گرفتم. زیادم خیلی تولید نکردی. کلا فکر می‌کنم 5 قسمت 5 قسمت کلا، که قسمت اولشو گذاشتم روز اول 200k خورد، خوابیدم بیدار شدم شد 1 میلیون. یعنی قشنگ اینجوری شد که انگار دهن به دهن چرخید. ویدیوها رو دیدی همینجوری چرخید و من روز اول خوابیدم بیدار شدم یهو دیدم شده 1 میلیون. داشتم چشام میمالیدم میگفتم واقعا چه چیز عجیبه، چرا چی شد یهو. اینستاگرامم باز کردم دیدم مثلا 300 خورده منشن دارم، همه پست ساخته بودن راجع به این، کلی استوری دارم. تقریبا میشه گفت 70,000 تا مخاطب اینستاگرام یهو گرفته بودم سر همون قسمت اول. علتش به نظر خودت چی بود؟ جدید بود، نبودن محتوا. اصلا تو ایران همچین چیزی نداشتیم که لایو صدا عوض بشه. اپیزود اول بنیامین و سهیل بودن داخلش. فصل دوم اپیزود اولش بنیامین و سهیل بودن. فصل دوم بود. فصل اول کیا بودن؟ من، رضا. میدونی چرا دارم میپرسم؟ میخوام ببینم آیا فن بیس اونا مثلا اومده بودن سمت تو. آره. توی خود محتوا نو بود، فن بیس خودش رو پیدا کردم. ایده‌شو کجا پیدا کردی؟ یه ویدیو دیده بودم تو اینستاگرام، برام خیلی سوال بودش که خب چه اتفاقی داره میفته که همه چشم‌بند دارن، پسرا دارن حرف میزنن ولی صداشون دختره. ما اول فکر می‌کردیم دوبله است. و علیرضا که نشون دادم گفت نه این دوبله نیست، این لایو داره، لایو صدا عوض میشه، قشنگ معلومه، چون همه توناژهای صدای دخترها یه مدل بود، حتی دخترها هم شده بودن یه مدل صدا. این برامون سوال شده بود، دنبال دستگاهی گشتیم، 3-4 تا دستگاه خریدیم که هیچ کدوم کار نمی‌کرد. آخر سر علیرضا از یه روشی و یه راهی یه دستگاهی رو پیدا کرد که همچین کاری می‌کرد. پروژه اول رو فقط یه قسمت ضبط کردم و با استرس ضبط کردم، چون مردم رو دعوت کرده بودم. اولین بار بودش که من داشتم مردم رو دعوت می‌کردم برای اینکه بیان توی ویدیو. 30 نفر آدم رو دعوت کرده بودم، اومده بودن 30 تا دختر که در برابر ما 4 تا پسر مثلا بخوان رقابت کنن. ما تعداد بالا تست نکردیم، خیلی ریسکی رفتیم جلو. هدفون رو من گذاشته بودم تو خونم رو گوشم، میگفتم 1 2 3، علیرضا میگفت صدا عوض شده، گفتیم ایول. سر پروژه یه هدفون تبدیل شد به 7 تا هدفون، یه میکروفون شد 7 تا میکروفون و گفتیم که اگر 1% صدا چنج نشه. ورودی دستگاه چند تا بود؟ 4 تا بود. ما آره با یه سری تبدیل و اینجور چیزا از 4 تا کردیم 8 تا که 7 تا تونستیم ورودی بزنیم. اینجوری شدیم که با استرس داشتیم همه چی می‌بردیم جلو. پروژه قرار بود ساعت 12 استارت شه، 3 بعد از ظهر استارت شد، چون اونجا داشتیم باگاشو درست می‌کردیم. مردم خیلی واقعا خوب بودن، هیچ کدومشون نمیدن بگن که چرا شروع نمی‌کنید. یعنی تصور من اینجوری بودش که الان همه قاطی میکنن، همه مثلا ناراحت میشن، گفتید به ما 12 3 بعد از ظهر چرا شروع نمی‌کنید، ولی واقعا همه دوست داشتن که تو ویدیو باشن، یعنی منتظر بودن که فقط درست شه. ویدیو رو که شروع کردیم، راند اول رفت، ما یه دونه تلویزیون کارگردانی گرفته بودیم برای خودمون تو اتاق که ما نسبت به اون ریاکت لایو میرفتیم. بله. صحبت میکردن از دخترها همه چشم‌بند داشتن، یه پسر اون وسط بود که بعد خودش رو دختر جا میزد. شروع کردم به سوال پرسیدن. قسمت اول رو گذاشتیم تموم شد. قسمت دوم من برعکسش رو گرفتم، 4 تا دختر در بین مثلا پسرا بودن و دخترها باید خودشون رو پسر جلوه میدادن. قسمت سوم میکس دختر و پسر رو گرفتم و فصل اولش تموم شد. پروژه موفق بود. تک تک قسمتش بالای 1,500,000 خورده. الان قسمت اولش 1,900,000 شده، قسمت دومش 1,000,000 و فکر می‌کنم 500 خورده ایه. الان اینطوری شده. اون موقع چی؟ همون موقع انتشار همون موقع انقدر گرفت. آره چون من الان دیگه خیلی رفتم فاین میام پایین. میشه تابستون پارسال مثلا شاید روزی 1000 نفر 2000 نفر بیشتر نبینم، ولی توی همون پاییز تا زمستون تقریبا این ویدیوها رسیدن به این میزان بازدید. سناریو داشت؟ نه، هیچ کدومش سناریو نداشت. اون سوالاتی که آدما میپرسیدن هیچ کدوم سناریو نداشت. ولی قبل از ویدیو اینجوری بودش که من خب بعضیا نمیدونن اصلا ویدیو چه جوریه، من براشون مثال میزدم، میگفتم آقا مثلا میتونی ازش بپرسی که برای آرایش کردن چقدر وقت میذاری، من هم چیزایی میپرسم. بعضیاشون دقیقاً همینو میپرسیدن، سوالایی نبودش که من بخوام بهشون بگم حتما اینو بپرسی. من بهشون میگفتم که اوکی مثلا نمیدونید چه سوالایی بپرسید، تو این ژانر میتونید بپرسید. خیلیشون باهوش بودن، سوالای واقعا خوبی میپرسیدن که من رفتم پایین توی 40 ثانیه حذف شدم. هیچی انگار از راجع به دخترا نمیدونستم.
در این 40 ثانیه‌ای حذف شدم. فکر کنم خاطرم هست. آره آخر ویدیو به عنوان سورپرایز رفتم پایین که مثلا بگم بچه شما بلد نبودید الان نکنید من همه رو حذف میکنم. رفتم پایین ثانیه 40 حذف شدم. نه جالب بود سوالا در مورد آرایش کردن، در مورد انواع لاک. آره یه رنگ مو دقیقاً از مال من رنگ مو بود که نمیم هنوزم یادم نیست چیه. مثلا دکولوره کجاه برای مثال دارم میگم. من گفتم که اینه. همشون خندیدن. فهمیدم که گن زدم بعدم گن زدم. قسمت اول دوم سوم گذاشتم با سهیل و بنیامین آشنا شدم. اوه چجوری آشنا شدی؟ از طریق مهراب با هم کار کرده بود باشون؟ نه دوست بود. میرفتن یه جا بچه‌ها مثلا چای می‌خوردن شبا از این وناتراکا همدیگر دیده بودن. خب من کار بنیامین که اتفاقی با هم آشنا شده بودن. خیلی اتفاقی با هم دیگه آشنا شده بودن. از طریق مهراب آشنا شدم، دعوتشون کردم. خب اونا هم پروژه رو دیده بودن، هم سهیل هم بنیامین خودشون دیده بودن. گفته بودن ما فاینمی فصل دوم میایم، اوکییم که بیایم، خیلی باحال، دوست داریم که خودمون رو تو چالش بکشیم. هم سهیل هم بنیامین جفتشون اومدن. بنیامینو هیچ وقت یادم نمیره، خیلی زرنگه. اصلا جدا از زرنگی فکر نمی‌کردم انقدر بتونه حذف کنه آدم‌ها رو. حذف کرد، خوب رفت. و واقعا توی اون برنامه رقیب سرسختش رضا بود، چون رضا واقعا دخترها رو خیلی خوب میشناسه. اینجوری بودن که این دوتا وقتی اومدن تو فینال یکی از جذاب‌ترین صحنه‌های من بودش که این دوتا با هم دیگه پاسکاری می‌کردن، دخترها رو می‌انداختن بیرون. میذاری بغل هم دیگه میگی ایول باریکلا. من که اون بالا فقط داشتم نگاهشو می‌کردم چون اطلاعاتم صفر بود، ولی خیلی جذاب بود برام. اون پروژه گذشت. یه پروژه گرفتم به اسم شهر فرنگ. گیم بورده بود؟ گیم بورد نبود، نه. یه پروژه بودش که یه گروه دهه 60 در برابر یه گروه دهه 70 80 بودن. بازی‌های دهه 60 رو انجام میدادن. طناب کشی، مچ‌اندازی، گل یا پوچ، همه این بازی‌ها رو انجام میدادن که ببینیم آیا دهه 60ها هنوز با این که مثلا شدن 50 سالشون میتونن مثلا توی طناب کشی و مچ‌اندازی توی اینا یه دهه 80 رو ببرن، نوجوانا رو ببرن یا نه. اونو گرفتم. اونم 2 قسمت در مجموع فکر می‌کنم 1,500,000 جفتش رو هم دیگه خوردن. بعدش اومدم سراغ دیگه از قسمتی زدن خسته شده بودم. یعنی اینجوری شده بودم که اوکی قسمت اول قسمت دوم به نظر من بس. توی این دورم خیلی دیگه داشتن کارهای قوی می‌زدن. از بنیامین شروع میشه تا اکس دیت و اینجور چیزا که داشتن خیلی وایرال میشدن، خیلی ویو می‌خورد. هنوز تو ذهنیتت این بودش که این بروز کردنه بخشی از سرمایه‌گذاری همون 40% رو کار است. جنس پروداکشن متفاوت بود، یعنی بودجه‌ای کی تو داشتی روش میدادی یا ایده‌ای؟ جفتش. فهم من مثلا سر فایمیم دوربینایی که می‌آوردم آلفا 7 تیری بود. الان سر پروژه دارم دوربین خفن‌تر میارم. دارم روی دکور برنامه بیشتر هزینه میکنم، روی سازه‌ای که مثلا توی برنامه میارم خیلی بیشتر هزینه میکنم. یه سازه درست کردم که یه مسابقه‌ای باش بخوام اجرا کنم. انبار داری؟ بله. دیگه اوایل انبار لازم نداشتیم ولی الان واقعا دیگه انبار لازم داریم، چون سایز چیزایی که میسازیم داریم مثلا هر چیزی تو دنیای واقعی میگیریم. تاشو چی میبینی؟ برندینگ کردن خودم. HS رو برند کردن. بگن که اوکی هر جای یه چیزی به اسم HS دیدن میگن اوکی این خیلی خوبه، من اینو میخوام. باید چیکار کنی؟ پرسونال برند تو انقدر بزرگ کنی کل ایران بشناسه که چی؟ من اصلا ایران هدفم نیست، من جهانی دارم نگاه میکنم. یعنی اینجوری هم که اگر نگاه کنیم اوکی مستر بیست داره یه شکلات میزنه داره کل دنیا میفروشتش، سایدمن داره تیشرت میزنه داره کل دنیا میفروشتش، یا مثلا پرایم نوشیدنی پرایم داره کل دنیا میفروشتش، حتی تو خود ایران هم اومده. دنبال اینم که توی ایران هم یه چیزی داشته باشیم که تو کل دنیا بفروشیمش، اینجوری باشیم که دنبال این که پروداکت بین‌المللی درست کنی. یه پروداکت بین‌المللی، یه چیزی. چه چیزی؟ میدونی سکرته نمیتونم بگم. آره میتونم، میدونم و دارم درستش میکنم. دنبال اینم که یه ارزش افزوده آره خیلی سخته تو ایران کار کردن، ولی جدی میگم اینجوری نگاه نکن، محدودیتش خیلی زیادتره. اون که کار زندگی نکردی بدونی. دیدم ببین بودجه اونور خیلی بیشتره. اونجا مثلا یه استادیوم میخوای بذاری، مثلا من تو همون استانبولشو که قیمت دارم، مثلا یه استادیو بخوای بگیری 50 میلیون واسط میفته. یه فیلم بردار آفیش بخوای بکنی با دستاندار در کارانش و نورپردازی و صدا بردار اینا، هر پروژه واسه 150 میلیون میفته. قیمتی خیلی اونور بالاتره، ولی خب دستت اونور خیلی بازتره دیگه. ولی رقابت هم هست. رقابت اونور رقابت 10 برابر 100 برابر 1000 برابر بیشتر تا این. خیلی اینور خیلی کم داریم بچه‌ای که تو استودیو کار میکنن، بر محتواشون ارزش قائلن، برای بیننده محتواشون ارزش قائلن، خیلی کم داریم. شاید کلا بشیم 30 نفر 40 نفر که مثلا دارن با کوالیتی خوب کار میکنن تو کل ایران. آینده رو برای خودت چجوری میبینی تو تولید محتوا؟ یعنی گام بعدی چیه؟
اگه گام بعدی برای تو این بودش که از حالت ولاگ و پشمیزی ریاکشن دادن بری سمت این که استودیو پیش ببری، تو استودیویی هم هی تمام تلاشت اینه از لحاظ کیفی ببری بالاتر، تو قدمه بعدی تو قدمه بعدی من پروژه های خیلی بزرگتره، یعنی اینجوریه که با مردم درگیر میشن بیشتر تا با خودمون درگیر بشن. تو حالا اسم خودتو چی میذاری؟ تولید کننده محتوا میدونی خودتو؟ آره. تولید کننده محتوا صرفا میبینی یا جدی‌تر عنوان بزرگتر؟ هم خلاق خودم رو میبینم، هم تولید کننده محتوا میبینم. من شاید قبلا خیلی کپی برداری میکردم، ولی همون کپی برداری ها باعث شد که من خلاقیتم جرقه بخوره توش و خلاق بشم. من یه سری از ویدیوها دارم که اصلا محتوایی که ازش دیدم و این ایده زده به سرم یه چیز دیگه است و من یه چیز دیگه ساختم و جفتش بازخورد خوبی داشته. مثلا توی یکی از پروژه‌های عجیب من کتابخونه سکوته. اصلا توی یوتیوب فارسی همچین چیزی خیلی عجیبه که تو دیالوگ نداشته باشه، کل ویدیو صامت باشه، مثل کوایت پلیس باشه. یکی از عجیب ترین فیلم‌های سینمایی دنیا که انقدر پرطرفدار بشه. حالا من اسم اینو خلاق بودن نمیذارم. تو به خاطر اینکه می‌خواستی همیشه چیز جدیدی رو کنی، از جنس ایده‌ای حتی خودت رو توسعه بدی، صرفا خودت رو نبری تو بازی این که من پروژه‌مو بزرگتر کنم، بودجه بیشتری رو هزینه کنم، گشتی سراغ ایده‌های جدید رفتی. یعنی آدمی هستی که بیشتر از این که من اسمش رو بذارم خلاق، آدم کنجکاوی بودی برای پیدا کردن ایده های جدیدتر. واقعا تفاوت ورژنی که تو داری میسازی با اون ورژنی که تو MTV مثلا تولید شده بود اینه که کاملا ایده ها رو با شرایط و امکانات موجود تطبیق دادی. بولترینش همون جریمه‌ای بودش که داشتن میخوردن توی خود MTV. اونا دارن مشروبات الکلی میخورن به ازای هر جریمه‌ای که انجام میدن. ما عرق نعنا میخوریم. عرق نعنا سیک. چند درصد از بچه‌ها رو داری میبینی برای تولید کردن ویدیوهاشون محصولات رو خارج از ایران سعی کنن سفارش بدن، بگیرن، بیارن استفاده کنن؟ ببین اونایی که تو بازار ایران موجوده رو که اکثرا استفاده میکنن. من چیزایی که بگم تو بازار ایران موجود نباشه خیلی کمم. فکر میکنم کلا 10% از بچه‌ها از خارج از کشور چیزی سفارش بدن که یه چیز جدید و عجیب باشه. مثلا من یه بار یه دونه چیزی که توی ویدیوشون استفاده کنن من ندیدم غیر از تو. عملاً تجهیزات خودشون. آره ببین چیزایی که تو ایران توی بازار مثلا بگردی، مثلا چیپس تند یا شکلات تند یا هر چیزی که اینا هستن تو بازار ایران، خب آره اینو میتونم بگم بچه‌ها اکثرا دارن استفاده میکنن. ولی چیزی که نبوده تو ایران آره میتونم بگم فقط خودم دارم. آخه نمیخوام، من خود بزرگبین نیستم زیاد. نه اصلا بحث خود بزرگ بودن نیستی که ما داریم تمرکزمون رو روی میذاریم که تو حاضری هزینه کنی. یعنی آدم‌ها شاید فکر کنن ما داریم در مورد سرمایه‌گذاری صرفاً ریالی و بودجه تولیدی صحبت میکنیم. نه. این سرمایه‌گذاری زمانی هم تو داری سفارش میذاری از آمازون یه چیزی رو بگیری که برای ویدیو 2-3 ماه طول میکشه استفاده کنی تا اون همه آیتم رو جمع کنی، خودش 2 ماه تو بگو مثلا تو بگو 1 ماه طول میکشه. ولی بچه‌ها دارن میرن چیکار میکنن؟ ویدیو تولید میکنن 3 روز بعد منتشر میکنن. تا قبل از این داستانا که همین جنگ و هر چیزی که بود من خیلی ویدیو جلو داشتم، ولی با توجه به شرایط خیلی دارن اونا میافتن عقب‌تر. من یه سری ایده ها دارم که خیلی خیلی سنگینن و یه سری چیزا رو براشون سفارش دادم. من یه سری سازه ساختم هنوز تو کارگاهی که واسم ساختم مونده، اصلا نیوردم هنوز ویدیوشون رو بگیرم، ولی با توجه به شرایط نمیشه. من خیلی دارم جلوترمو نگاه میکنم. اصلا اینجوری نیستم که بگم اوکی این هفته اینو بگیریم، هفته بعدم اینو بگیریم، تموم شد دیگه نمیدونم چی بگیرم. کل یوتیوبم یوتیوب خارجیه. تمام چیزایی که میبینم، از پادکست‌ها، از تمام گیم شوها، تمام چیزایی که دارم میبینم از سال 2012 به قبله. جدیدا رو نمیبینم چون جدیدا بچه‌ها میرن تولید میکنن. نه بچه‌ها تولید نمیکنن. ممکنه که مخاطب ایرانی هم دیده باشتش. دیگه مثلا یکی از ویدیوام در آینده بخوام اسپویل کنم اینه، من کل استودیو رو قرار استخر کنم، سازه میزنم، کل استودیو استخر میشه. The Ground is Lava یه برنامه شو بودش سال 2001 توی MBC پرشیا فارسی سازی شد، ولی در اصل واسه BBC. The Ground is Lava زمین جهنمه. تمام اونجا رو استخر میکنن و اون آبو رنگش رو قرمز میکنن و زیرش موتور گرمایشی میذارن. این آب مثل مواد مذاب میاد بالا، یه سری وسایل شناور روش میذارن، یه سری سازه و استیج میذارن روش. شرکت کننده بعد از سمت راست استودیو برسه به سمت چپ استودیو. وقتی بخواد برسه اینا روی آب هی بالا پایین میشن و هی میافتن تو آب. وقتی بیفتی تو آب باختی و حذف شدی. مدل
اجرایی کردن و تولیدش رو چطوری متوجه میشی؟ حالا ایده رو میگیری از ویدیوها و محتوایی که داری دنبال میکنی؟ میگم خیلی فکر میکنم، مخصوصا قبل خواب، تو حموم و سرویس بهداشتی. واقعا این سه تا جایی هستن که من میشینم کوزی کورنرتا کوزی کورنرم، میشینم ایده میزنه به سرم ناخودآگاه. شایدم کلا 3 دقیقه بیشتر توش نباشم یا 5 دقیقه بیشتر توش نباشم، ولی میشینم ناخودآگاه میگم راستی من یه دونه ویدیو دیده بودم تو اینستاگرام، چه جالب، من میتونم اونو ویدیو کنم. میرم میشینم، میام بیرون، شروع میکنم به نوشتن و من اصلا آدم تایپ کردن نیستم. من ایده‌امو مینویسم، لیست خریدم رو مینویسم، یعنی نمیرم تو نوت گوشیم تایپ کنم، میرم مینویسم، چون نوشتن از نظر من باعث میشه که بیشتر فکر کنی و باعث میشه که یه چیز جدیدتر به ذهنت برسه. عملا تایپ کردن داری فقط یه چیزی رو انگشتات میدی، ولی فکر کردن حتی تو داری فکر میکنی چجوری بنویسیش. این خیلی جذاب‌تر واسم. وقتی یه چیزو من میبینم شروع میکنم به این که اول دکوپاژش میکنم. اول میگم که اوکی این همچین چیزی اصلا قابلیت اجرا شدن تو ایران رو داره یا نداره. یه سری چیزا اصلا تو ایران نمیشه اجراش کرد. طرف رفته از یه برج 500 متری پریده. خب مثلا برج 500 متری مثلا تو ایران یه برج میلاد داریم، من نمیتونم بپرم. عملا خودم از ترس از ارتفاع دارم. میبینم که همچین چیزی میشه تو ایران انجام داد یا نه. بعد از اون میام ایرانیزه شدنش رو میبینم، قابلیت ایرانیزه شدن داره یا نداره، یعنی مخاطب ایرانی ممکنه دوستش داشته باشه یا نه، میگه این چرت و پرتیه، اصلا نمیبینم. بعد از اون میام میبینم که امکان ساختن اون سازه یا همچین چیزی تو ایران هست یا اصلا من میتونم بودجهش رو تامین کنم. هر سازه تقریبا اگه بخوایم مینیمم از 30 میلیون تومان شروع میشه دیگه. یه سازه‌ای که بخوای بگی درست کنی از 30 تومان شروع میشه. حالا چند تا سازه داشته باشه بیشتر. وقتی اینا که تموم میشه زنگ میزنم به علیرضا، ویدیو رو براش میفرستم، توضیح میدم که میگم همچین چیزیه، میگم اصلا میشه همچین چیزی رو ما درست کنیم و من میگه آره یا نه. اگه بگه آره با بچهای مدیر تولید تمایم میکنم، میگم این لیست خریدتون رو برید انجام بدید، پیدا کنید برای تاریخ فلان میخوام. مثلا یه سری از وسایل هستن که خیلی سختگیر میان، من 1 ماه زودتر بهشون میدم، میگم پروژه رو من قراره چهارشنبه مثلا آخر تیر بگیرم، شما از الان میخواید برید بگردید پیدا کنید، چهارشنبه آخر تیر من میگیرم. زمین بازی تو چی میبینی؟ یعنی چی زمین بازی؟ در ادامه هم یه رو یوتیوب داری فعالیت می‌کنی در آینده؟ یوتیوب تو کل دنیا بزرگترین پلتفرم از نظر من. الان اگر پلتفرم دیگه بیاد مسلما چنج میکنم. 20 گیمز رو دیدی؟ بله توی آمازون پرایم. خب اگر من تفاوت کاری که داشتش مثل 20 توی یوتیوب انجام میداد با کاری که اونجا انجام داد، چند تا رکورد 50 و خورده‌ای رکورد بین‌المللی و تو گینس ثبت کرد. 1000 و خورده‌ای دوربین استفاده بشه، قسمت اولش 2000 تا شرکت کننده داشته باشه، یه شهر بسازی اصلا داخل یه ویدیو، شهر بسازی، 500 خیلی نفر کار آدم توش بزرگی اسکان کرد. بدی. ولی خب ببین الان سرویس چند سال یوتیوبره؟ سرویس از 13 14 سالگی داره کار کانتنت رو انجام میده، از 2009 تا حالا 16 سال داره 16 سال داره و الان رسیده به اینجا. خب من تو ایران اینو باید حداقل بگم 15 سال، نمیتونم بگم 16 سال من کار اصلا کردم. یه چیز دیگه ای تو ذهنم بودش. ببین سوال من نبودش که کی میرسی، گفتم تهش رو چی میبینی؟ تهش رو اینو کی میبینم داری که میبینی؟ آیا هدفت اینه که مادام عمر یوتیوب فعالیت کنی؟ چون یه سری آدما رو میشین باشون صحبت میکنی میگن 4 سال 5 سال یا مادام العمر. نه ممکنه اصلا دغدغه اینو نداشته باشه تولید محتوا. مثلا یکی از مهمونای قبلیمون توی همین زیتاک گفت من زمانی که اقتصادم جوری بشه که فلان بیزنس سنتی رو بتونم راه اندازی کنم خدافظی میکنم و یوتیوب میرم. نه من اینجوری نیستم. من تا زمانی که ذهنم خلاق باشه ادامه میدم. فوتبالیستا تا چی داره برات؟ جذابه برام. دوپامین توم ترشح میشه. فیدبک بعد انتشار رو منظورته؟ نه. خود تولید برای من دوپامین داره. فیدبک بعد انتشار که اصلا یه اکسیتوسین هم به من میده، اصلا همه چی به من میده، ولی زمان تولیدش دوپامین داره واسه من عاشق بازی کردنم، عاشق اینم که خودمو به چالش بکشم و تو اکثر برنامه‌ها مجریم، بازیو دارم مدیریت میکنم، بین 2 تا گروه دارم بازیو مدیریت میکنم. خیلی بیشتر دوست دارم که برنامه سازی میکنی، شو میسازم، برنامه سازی میکنم. آره مجری هم نیستی، کریئتور اون برنامه. و مثل بازی‌ها که میگن اتاق فکر داره، یه دونه گیم مستر داره، من گیم مستر به صورت لایو و زنده وسط بازیام که راهنمایی میکنه، بازیو میبره جلو که 2 تا گروه با هم دیگه رقابت کنن. عملا ما به ازای خودت کیو میبینی؟ ما 2 تا برنامه‌ساز داریم که تو برنامه‌سازی فوق‌العاده عمل کردن و میکنه، مهران مدیری و رامبد جوان خندوانه و الانم که شو جدیدشو که ساخته. آره اگر بخوام اونجوری بزرگشو نگاه کنم خب اونا نسل قدیمی من به نسل خودم دارم. من اینجوری نگاه میکنم که عمو پورنگ زمانه خودمم. من قبول ندارم برای شخص تو. نه من عمو پورنگ رو کاری که تو مثلا داری انجام میدی صرفا سرگرمی نوجوان پسند نیست. نه قبلش شاید، ولی قبل آره
قبلش ولی امروز نه. مثلا همون که میخواد میلیونر بشه، کی میخواد میلیونر بشه؟ یه گیم شویی بودش 3 مرحله، 5 تا سوال توی هر مرحله پرسیده میشه، یه بود جای مختلف. آره نیست. عددی هستش جایزه. چیزی بودش که خارج از ایران بود، بعد اومدن ایرانیزش کردن. اگر اشتباه نکنم رضا گلزار مجریش بود. بله. بعد حتی جدا از اون یه برنامه مشابه دیگه‌ای هم بود که پسر آقای نوذری 5 ستاره. خب من وقتی دارم اینطوری نگاه میکنم، آینده‌ای که برای شما متصور میشم همچین فضا و همچین جاییه. ببین خود مستر بیست هم که الان داریم به عنوان یه نمونه در موردش صحبت میکنی، هیچ وقت تصور این رو نمیکرد که بره چه میدونم 100 میلیون دلار از آمازون بودجه بگیره که یک شو بسازه، یک شوی مدل یوتیوبی رو روی ویودی بخواد بسازه. خیلی متفاوت. من خیلی دنبال اینم که یک روزی پلتفرم‌های داخلیمون شما میرسید به اونجا. بس من شو رو اونجا بسازم. ببین ماجرای زمان و خروجیه. نیک یوسفی کسی که فیلم‌های کوتاه رو روی بستر اینستاگرام داشت میساخت، رسید به جایی که یک برنامه اوریجینال ایرانی رو تولید کنه. حتی اون کاری که خیلی از قدیمی‌ها هم انجام میدادن، ببین ما برنامه سازی، شو سازی خیلی سابقه طولانی داریم. مثلا ما تو کودکیمون یه برنامه‌ای بود، یه مسابقه‌ای بود، راز سیب اگر اشتباه نکنم اسمش بود، فرهاد جم مجریش بود. ندیدم. عشق میکردیم. شبکه 3 نشون میداد یه سیبای شیشه‌ای که توش یه مایع قرمزی وجود داشت، با هم میرفتن جمع میکردن، امتیاز میگرفتن. مسابقه سختی بود، بازیای پیچیده‌ای بود، احتمال سوختنشون خیلی زیاد بود، ولی مثلا مشابه یه برنامه اروپایی بود که اینا نسخه مثلا ترکیش رو دیده بودن، از روی اون تولید کرده بودن. مرسی، ایده به من داد. خب با برنامه‌های فوق‌العاده این مدلی توی دهه 70، اوایل دهه 80 داشت توی تلویزیون تولید میشد. بعد جاش رو به چی داد؟ به سریال‌های 90 قسمتی طنز داد. اومد جلوتر. الان به نظر من نیازه که دوباره اون برنامه‌سازی‌ها به صورت جدی استارت خورده بشه. کیبورد میکنه کسی مثل نیک یوسفی که بیاد به جای اینکه نگاهش رو به اون ور ببره و بیاره بخواد ایرانیزه کنه، بره از نو یک چیزی رو از دل فرهنگ خودمون پیدا کنه و روی اون نور بتابونه و روی اون سرمایه گذاری کنه. 100%. ببین خیلی عجیب غریبه. نمیدونم بعد از گلیاپوچ ویدیوهایی که آدما داشتن میگرفتن دیده بودی یا نه؟ واقعا بچه‌های مثلا 10 ساله 11 ساله رو میدیدی تو مدرسه ها دارن بازی میکنن. احمد رضا آجری یکی از مهمونامون تعریف میکرد گلیاپوچ رو برده بود تو اتیوپی، به بچه‌های اتیوپی یاد داده بود و ویدیو به ما نشون داد که بچه‌های اتیوپی نشستن دارن گلیاپوچ بازی میکنن. و میدونی ما چقدر بازی‌های عجیب غریب این مدلی داریم که اگه بخوای روش فعالیت داشته باشی، چقدر ایده های جذاب مختص خودمون، ایده های بومی داریم، کار کنی میتونی اینو صادر کنی، تبدیل کنی به یک چیزی که تو کل دنیا میتونی روش مانور بدی. من چند تا چیز رو بارها در موردش صحبت کردم که بد نیست یه اشاره‌ای هم بکنیم. توی صحبت خودت هم بود امروز گفتی عمر فلان مدل کانتنت تموم شد. من به خاطر اینکه دوست داشتم این کار رو ادامه بدم خودم رو مجبور کردم، حالا علاقه شخصیتم بوده، هی بروز کردی خودتو، هی بروز کردی، گیر نکردی توی اون محتوای قدیمیه. نه. حالا من دارم میگم اگر تو بری از یک زاویه دیگه بهش نگاه کنی، قبول داری که محتوایی که دارید تولید میکنید هم تاریخ مصرف داره و سریع المصرفه و زودم منقضی میشه، چون محتوایی که صرفاً سرگرم کننده است. این حرف تو تا یه جا قبول دارم، تا وقتی که اشباع نشه اون از نظر من عمرش تموم نمیشه. من اینو قبول ندارم. ببین من چون اشباع شدن از لحاظ تولید نمیبینم، ارضا شدن مخاطبم دارم میبینم دیگه. مخاطب آخه تکراری ما نشون نمیدیم. میدونی ما هر سری، هر اپیزود، هر چیزی که پابلش میکنیم یه داستان جدیده. فقط بذار اینطوری بهت بگم، الان شما تمرکزتون روی تولید استودیویی. تا کجا؟ تا کی؟ چقدر ایده استودیویی؟ اصلا خود مخاطب از استودیوی سفید خسته میشه، از استودیوی سیاه خسته میشه دیگه. وایت باکس و بلک باکس براش اهمیتی نداره. هر چقدر تو ایدت هم نو کرده باشی میگه همش این همه.
نه فکر میکنی از دید کسی که دارم تولید میکنم و دید کسی که دارم فیدبکش رو میبینم دارم بهت میگم تا وقتی که اشباع نشه واقعا مردم ما دوست دارن. کی اشباع میشه از نظر من؟ وقتی که تمام کسایی که دوست دارن بسازن و بد بسازن. وقتی بد بسازن دیگه اون محتوا به درد نمیخوره. اینجا اختلاف نظر من اختلاف نظر من چون به نظر من همین الانم تولیدات استودیویی آخه اگه اینجوری بود مثلا مستر بیست هم باید تکراری میشد مسابقاتش دیگه. چرا 4 ساله داره مسابقات میسازه و هنوز جذابیته؟ مستر بیست میدونی بردش رو کجا انجام داد؟ زمانی که تمرکزش رو از مخاطب انگلیسی زبان تبدیل کرد به مخاطب کل جمع. آفرین. الانم بردش از اون سمته. کل دنیا دارن میبیننش. خب وایسا، نکته اینه که مخاطب انگلیسی زبان مثل اون زمان دیگه پیگیرش نیست، دنبالش نمیکنه. حتی همین الانم خیلیا معتقدن که دورش سر اومده، برای همین رفته سراغ همکاری کردن با شرکت‌ها، برای همین رفته سراغ تولید محصولات توی فضای آفلاین. این آدم این همه سال کار انجام داد، شناخته شدنش، ثروتش، شهرتش به واسطه یوتیوب بود. چند ماه پیش میزان سرمایه‌ای که شرکت شکلات سازیش برش تولید کرده بود اندازه کل ثروتی که این همه سال با محتوا ساخته بود شد. این ور عقبه 15-16 ساله داره، اون ور 2-3 ساله داره. تفاوت اینه. همین الان خیلی از پادکست ها رو من میشینم میبینم دارن میگن که رایان تراهان به سرویس بعدی خواهد بود. رایان تراهان داره چی کار میکنه؟ دقیقا انگوش گذاشته رو این موضوع. رفته سراغ موضوعای انسانی تر، رفته سراغ موضوعایی که فرهنگای مختلفه، قصه عجیب غریب، قصه‌ای که تحریک داره میکنه ذهنو، کنجکاوی رو برمیانگیزه. اگر شماها برید به این سمت، برد اصلی رو خودتون اول میکنید و در مرحله بعد مخاطبی که برنده میشه. به خاطر اینکه صرفاً محتوای خارج از سرگرم کننده بودن داره 4 تا چیزم بهش اضافه میکنه. یعنی از این زاویه حتی به مدل ایده پردازی خودت، به گشتن دنبال ایده‌های جدید فکر کن، خروجیه متفاوت میشه، یه جنس دیگه ای میشه. سن و سالی نداری و خیلی خوشبختی از این بابت. جدی دارم میگم یعنی من نمیدونم حاضر بودم چیو بدم، ولی خیلی چیزها رو حاضر بودم بدم که برگردم دوباره 24 ساله بشم. با این عقل و شعور و درک و تجربه امروز هم منظورم چون چیزی که شما دارید تجربه میکنید اصلا نسبت به چیزی که ما داشتیم توی اون سن و سال تجربه میکنیم زمین خیلی فرق داره. قدرشو بدون. باید اصلا جوری باشه که قدرشو بدونی و اینا 5 سال دیگه باید بگی واقعا من با اون امکانات این کارا رو کردم، یعنی نتونستم استفاده کنم. میدونی سرعت پیشرفت علم و تکنولوژی انقدر رفته بالا که تو مجبوری که سریع کار کنی، بیشتر کار کنی. و اینکه من اصلا دوست ندارم که 5 سال بعد 4 سال بعد بگم که گند زدم. گند که هیچ وقت نمیزنی. چون ببین حتی جایی هم که تو ممکنه اشتباه کنی و اسمش رو بذاری شکست خوردن، خیلی چیزا برات داره. ممکنه در لحظه متوجهش نشی ولی وقتی جلوتر میری پیش میری میبینی فلان چیزو اونجا یاد گرفتم، دارم اینجا ازش استفاده اصلا باید از هر چیزی از نظر من یه چیزی یاد بگیری. از صحبت کردن با تو مثلا 2-3 تا ایده زد به ذهنم. همین وسط که داشتیم صحبت میکردیم یه بک‌گراند ذهنم 2 تا فولدر باز شد، گفتم اوکی یه ویدیو و واقعا اون روزی هم که ویدیو رو بگیرم توی ویدیو ازت تشکر میکنم، میگم مرسی بابت پادکستی که اون روز با هم داشتیم میگرفتیم. این ویدیو سر اون روزه. باز خوشحالیه من اگه اتفاق بیفته. توی تمام این 5-6 سالی که داری انجام میدی، خب اشاره داشتی که اقتصاد زندگیت رو تأمین کرده، باعث شناخته شدنت شده، باعث دیده شدنت شده. چه چیز دیگه ایو به دست آوردی؟ شخصی بهش نگاه کن. میخوام ببینم توی خود تو چه تغییری رو ایجاد کرد. ارسلان 19 ساله با ارسلان 24 ساله‌ای که الان روبروی من نشسته چه فرقی کرده؟ معاشرت کردن رو یاد گرفتم. من خیلی آدم توداری بودم، یعنی اینجوری بودم که توی یه جمعی میرفتم ساکت ترین آدم من بودم، هیچ حرفی نمیزنه، فقط مثلا به بقیه توجه میکنه من بودم. ولی توی این 5 سال باعث شدش که مثلا من تو جمع حرف بزنم و جمع رو بگیرم دستم. یعنی تفاوتش زمین تا آسمونه. یه کسی که دنبال روی جمع بود تا کسی که جمع رو به دنبال خودش میکشونه. این یکی از چیزایی بود که به دست آوردم. اعتماد به نفس به دست آوردم. اعتماد به نفسی که
نداشتم، اما به یک جایی رسید که اعتماد به نفس درست و به جا داشتم، نه بیش از حد. اعتماد به نفسی که میگم اوکی من میتونم این کار رو انجام بدم و میتونم، الکی به خودم امیدوار نمیشم. پذیرفتن شکست برام خیلی آسان تر شد. من قبل از اینکه وارد فضای مجازی بشم خیلی ترسناک بود برام آینده. یعنی مثلا میگفتم اوکی من 2 سال بعد 3 سال بعد برم سر کار، در این حد فکر میکردم شکست بخورم و چی میشه بعدش، چه اتفاقی برام میفته. ولی این مسیر انقدر شکست خوردم توش که برام عادی شد. شاید همه تو زندگی خودشون به یه دیدگاه دیگه شکست بخورم براشون عادی میشه، ولی من از راه فضای مجازی شکست خوردن رو یاد گرفتم و اعتماد کردن به آدم‌ها. من خیلی آدم ساده‌ای بودم. سیاست رو از فضای مجازی یاد گرفتم. در چه حد به کسی محبت کنی، در چه حد هوای کسی رو داشته باشی و در چه حد بفهمی که طرف اصلا داره بلوف میزنه، خود اون واقعیش نیست. جالبه. چیا رو از دست دادی؟ واقعی بخوام بگم 2 تا مورد رو من از دست دادم. وقت گذروندن با خانواده‌ام رو از دست دادم و بزرگترینش بر من اینه. من تا قبل از اینکه وارد فضای مجازی بشم مادر بزرگم رو هر روز میدیدم، یا مثلا عمومینا رو، خالمینا رو، همه رو هر روز میدیدم. اما وقتی وارد فضای مجازی شدم من الان 2 ساله که مادر بزرگم رو شاید 6 ماه یه بار میبینم. مادر بزرگ مادریمو مثلا اونی که هر هفته خونش بودم، آخر هفته مثلا میرفتم خونش، 6 ماه یه بار میبینم. آخرین باری که با مامانم مثلا رفتم جایی یا با بابام رفتم جایی رو خیلی قدیم میبینم. البته الان دارم روش کار میکنم چون ضعف خودم میدونستم. از این دیدگاه میترسیدم که میرم بیرون مردم حاشیه سازی کنن. با مادرت میری بیرون عکسی بگیرن، فیلمی بگیرن، یا مثلا چیز بدی بگن که دل مادر من اصلا بشکنه، یا هر چیزی، یا مثلا هر اتفاق دیگه بیفته. من از این میترسیدم. ترجیح میدادم که خب اوکی با مادرم نرم. یه ترسی بودش که به مامانم میگفتم نگو من پسرتم، بذار مثلا برسم به اون جایی که دوست دارم، به اون موفقیتی که دوست دارم، تا بعد بتونی بهم افتخار کنی و همه جا پوزمو بدی بگی پسرم فلانیه. دومیش خیلی چیز ساده ایه، ولی عشق و عاشقی و رابطه تو دوره ما خیلی برامون عجیبه. خیلی سخت میشه با کسی رفت تو رابطه و رابطه تو اصلا نمیتونی پابلیک نشون بدی چون خیلی دردسر داره. من الان تقریبا یه 2 سالی از توی رابطه ایم، خیلی راضیم، هر چی سکرت‌تر بهتر. خیلی از رفیقام هم راستی از دست دادم. چه بابت داری میگی؟ منفعت طلب بودن. تو چه منفعتی میتونی براشون داشته باشی؟ چه رفیقای بلاگرم، چه رفیقای یوتیوبرم، چه رفیقایی که هیچ کدوم از این 2 تا نبودن. منفعت مالی، منفعت جایگاهی، منفعت ویو، هر چیزی. اینا میدیدم توشون که از این دارن استفاده میکنن، مثل فقط این که تو بیا برای ما فلان کارو بکن حالا نوبت تو بشه. نیستم. یعنی این منفعت رو میدیدم. من آدمی نیستم که تو مثلا مدل همکاری‌ها اینا آره تو همکاری. بعد من آدمی نیستم که اصلا صدمو نذارم. یعنی آدمی ام که تو هر جا حضور پیدا کنم صدم رو که هیچ بیشتر از صدم رو میذارم، چون دوست دارم که همیشه بهترین ورژنم جلوی دوربین ثبت بشه. دوست ندارم مثلا بگن چقدر بی‌حوصله بود امروز، چرا انرژی نداشت. اصلا همچین آدمی نیستم. ممکنه خیلی اتفاقات دیگه بک‌گراند زندگیم افتاده باشه، ولی وقتی رکورد دوربینش استارت میشه من تبدیل میشم به همون ارسلانی که هیچ اتفاقی نیفتاده و همیشه همیشه انرژیش بالاست و اوکی. تو با اینکه بولی شدی تو فضای مجازی، اون همه آدم شروع کردن اسم گذاشتن روی شما، محتوا درست کردن و مسخرتون کردن، هنوز داری این کار رو ادامه میدی؟ برام خیلی جالبه بدونم علت چیه. پشتکار من اذیت نشدی؟ اون تایمی که اوج ماجرا بود من جای بزرگ شده بودم که اصلا این چیزا نمیتونست در برابر اون جایی که بزرگ شده باشم چیزی باشه. من شهرره بزرگ شده بودم، یه جایی که اصلا خود اسمش یه چیز دیگه است. بعد مثلا بیام بگم که یه نفر دیگه راجع من نظر داده. خب داده که داده. آخه خزوخیله 1 2 3 26 من با تک تک اون یادت دیگه. آره من با تک تک میدونی اصلا کیا رو دارم میگم دیگه. تک تک اون کسایی که اینجوری ویدیو ساختن باهاشون در ارتباطم. مثلا کانکشن من شدن اونا. من به دیدگاه مثبت نگاه کردم. با همشون کانکشن زدم. رفیق شدی یعنی همون تایم یا بعده؟ نه مسلما همون تایم که نمیشه، ولی اینجوری شدن که تو دفترچه من یادداشت شدش خب فلانی فلان کارو کرد، من رفیق شدم باشه. پل ارتباطی دیدم همچین چیزیو، چون من که بر این باور بودم که اوکی ویدیوهای گذشته ما که واسه 2 سال پیش شما دارید الان رستش میکنید، خب 2 سال ازش گذشته، ما خودمون قبول داریم اون ویدیوها دیگه الان وایرال نیستن، خب جا داره که شما الان رستش کنید. اوکی من الان محتوای الانمو که رست نمیکنم. اگر محتوای الانم رو رست میکردن شاید مثلا میگفتم که یعنی من واقعا اینقدر کارم بده، نکنه دیدگاه من یه چیز دیگه است، اتفاق یه چیز دیگه داره میفته. تو خیلی از ویدیوها میگم نکنه من دارم واقعا بد حرف میزنم،
ولی چون محتوای گذاشتم بود و من خودم قبول داشتم، ما خیلی جالب بود. با همه بچه‌ها میشستیم تو تلویزیون ویدیوهاشون رو میدیدیم و میخندیدیم. یعنی به روست کردن به اون چیزی که راجع به میگفتم میخندیدیم. ساعت‌ها دست میگرفتیم میگفتیم بابا برو با فلانی به فلان چیزو گفته. یعنی دیدگاه مثبتش رو نگاه می‌کردیم. اجازه ندادیم که خراب بشه. یه سری از بچه‌هاتون کار گذاشتن کنار. کار تولید محتوا روحیه‌ای خیلیامون نذاشتیم که اصلا تاثیرگذار باشه رومون. یه جمله معروف شده بود که تو اگه موفق نباشی که راجبت بد حرف نمیزنن. خب این دیدگاه رو من قبول ندارم. اگر از بین 100 نفر 2 نفر بعد تو بگن، 3 نفر بعد تو بگن، یعنی تو موفقی. ولی از بین 100 نفر 99 نفر بعد تو بگن که تو موفق نیستی. بگی اگه من مثلا کار بد میکنم، اگه همه دارن پشتم بد حرف میزنن پس من موفقم. ولی اونا باعث شد که من این کانکشن رو داشته باشم. یعنی اگه حتی برگردم عقب و بدونم که اصلا همچین آدمای قرارن منو روست کنن و همچین ویدیوهایی بسازم، من بازم همون کارمو میکنم، چون به کانکشنام اطمینان دارم. کانکشنام باعث شدن که من الان اینجا باشم. من اگه ویدیو نمیساختم، اون ویدیو رو نمیساختم، الان دکتر بودم، تو مطبم نشسته بودم، داشتم اصلا یه چیز دیگه بود. من امسال ترم آخرمه، تموم میشه درسم. نکته جالبی رو داری میگی. ما داریم حتی ترمیو تو روابط عمومی داریم که میگه که حتی روابط عمومی بدم باز دوباره یه روابط عمومیه. یعنی کمک میکنه به بیشتر دیده شدن و شناخته شدن تو. ما این دیدگاه رو داشتیم، میگفتیم اونا داشتن مسخرتون میکردن ولی ما بیشتر دیده شدیم. شما رو داشتن معروفتر میکردن. حتی اگر اسم و رسمی هم ازتون نمیبردن، چهرهتون برای آدم‌ها آشناتر میشد. میدونی من به این دیدگاه نگاه کردم که یک سبد دیگه داره بهم اضافه میشه. یه سری آدمی که اصلا فقط اون شخص رو دوست دارن و فقط محتوای اون رو میبینن و اون شخص داره محتوای من رو روست میکنه، باعث میشه که من هم توسط اون شخصی که داره روست میشه دیده بشم. من اینجوری داشتم نگاش می‌کردم. ولی جالبه دیگه اینکه نذاشتی تبدیل بشه به لنگر برای ادامه دادن. ما نمیتونیم قبول کنیم. ما ایرانی‌ها واقعا نمیتونیم قبول کنیم شکست خوردن رو بلد نیستیم. قبول کنیم مثلا یکی موفقه بلد نیستیم. قبول کنیم یکی خوشگله بلد نیستیم. خیلی سخته برامون قبول کردن و فکر میکنم که شاید نسل بعدی ما، یعنی نسل بعدی من حداقل، شاید خیلی براش راحت‌تر باشه قبول کردن. چون توی نسل ما یه مقداری داره ایزی میشه، داره بهتر میشه. اوکی مثلا طرف خوشگله دیگه، به تو چه؟ مثلا طرف دیگه خیلی خوبه دیگه، اوکی موفقه. ولی تو نسل قبلی من اینجوریه که نه اون موفق نیستش، من خیلی بهترم. باید قبول کنید دیگه. مثلا اوکی آقا طرف قبلا کارش فلان بوده، الان داره خیلی محتوای خوبی میسازه. قبول کردن از کجا میاد؟ مسئولیت پذیر بودن. ما چون توی فرهنگی رشد پیدا کرده بودیم که کسی دیگه ای برامون تصمیم میگرفته، پدر سالاره، شوهره، بزرگ فامیله، خانه، ریش سفید محل، دیگه حالا نمیخوام همه رو بگم. این موقعیت‌های اجتماعی وجود داشتن که تصمیم گیرنده بودن. برای همین آدم‌ها هم نظر دیگری براشون ارجحیت پیدا می‌کرده، هم دیگه فردیت نداشته. می‌خواسته یک چیزی رو برای خودش انتخاب کنه، نگاه می‌کرده ببینه X و Y و Z و 10 نفر دیگه چی در موردش فکر خواهند کرد و بعد میومده انتخاب می‌کرده این کار رو انجام بده یا نده. ولی الان تو نسل‌های جدید این مدلی نیست دیگه. خیلی بیشتر به خودشون اهمیت میدن، به خواسته هاشون اهمیت میدن، برای همین خودشون رو بیشتر جدی میگیرن، خودشون رو بیشتر دوست دارن. خیلی بهتر، اصلا سلف لاو داشتن خیلی خوبه. ولی 100% ببین گذر از سنت به مدرنیسم اینه دیگه، که تو اون جمع‌گرایی رو ببری سمت فردگرایی جمعیش کنی. یعنی چی؟ یعنی اینکه تو فردیتی باشی که مسئولیت اجتماعی هم بپذیری. جمع‌گرایی بودیم در گذشته تو زیرساخت روستایی که داشتیم که فردیت برامون اهمیت داشته. برای همین قوم و قبیله اهمیت پیدا می‌کرده، فامیل اهمیت پیدا می‌کرده. برای همین یک موقعیتی که پیدا می‌کرده، تمام فک و فامیل اطرافیان خودش رو می‌آورده اونجا. یک سازمانی رو راه اندازی می‌کرده، دوست و آشنا و فک و فامیلش رو می‌آورده اونجا. میدونی چی میگم دیگه؟ یعنی از اون جنس بوده، ولی الان داره کاملا میچرخه و میره سمت این که مثل جاهای توسعه یافته باشه. بخشی از توسعه همینه، گذر کردن از اون، ولی فراموش نکردنش هم اهمیت داره. برای همین من تو صحبتام هم اشاره داشتم که برو ببین چه زیرساختای بومی داریم که تو میتونی ازشون استفاده کنی برای اینکه حتی نسل جدید آشنا کنی به یک چیزهایی که ما تجربه کردیم. حالا شما رو نمیدونم، ولی ما دور همی‌های عجیب غریب، بازی‌های گروهی عجیب غریب، زندگی کردن توی خیابون و توی باغ و دویدن و این چیزها رو تجربه کردیم. زو بازی کردن، هفت سنگ بازی کردن، یه قل دو قل بازی کردن.
اینا چیزایی بودش که با کودکی ما عجین شده بود، ولی شماها چشم باز اصلا کردی کنسول بوده، بازی بوده، بازی تک نفره بوده، 2 نفره بوده، بازی آنلاین بوده. خیلی فرق داره. این بازیایی که ما باهاش معاشرت کردن رو داشتیم یاد میگرفتیم، زندگی بازیایی اجتماعی که رو تجربه میکردیم. فردگرایی بوده بیشتر. آره. آیا تو محتوایی که امروز داری تولید میکنی دغدغه مخاطب رو هم داری؟ اصلا رکن اصلی محتوایی که دارم میسازم دغدغه مخاطبه. اول بگم که اوکی مخاطب من میبینه قراره چی بفهمه، قراره فقط سرگرم شه، قراره چیزی یاد بگیره، قراره بخنده، قراره چه اتفاقی واسش بیفته، فقط در حد سرگرم کننده نباشه. من یه سری محتوای آموزنده دارم مثل همون کی میخواد میلیونر بشه که هر کسی که دیده باشه حداقل اطلاعات عمومیش میره بالا. یه سری محتوای دیگه دارم که حسب خندوندنه، فقط طرف میخنده، شاید چیزی یاد نگیره ازش، ولی حداقل میشه گفت 20 دقیقه نیم ساعت فارغ از هر چیزی میخنده. یه سری محتوای دیگه دارم اینه که اکتشافیه، من یه سری جاها میرم، یه کشور دیگه میرم، یه جای دیگه رو بهشون نشون میدم. خب شاید خیلی‌ها مثلا نتونن برن، سنی، شغلی، پاسپورتی، پایان خدمت یا هر چیز دیگه‌ای، حداقل میبینن و با دیتیل من سعی میکنم همه چیزا رو نشون بدم، نه اینکه مثلا فقط خودم رو نشون بدم. دغدغه مخاطب هم برام اینجا بولد میشه که دوست دارم که میبینه بگه باریکلا، همش کم که داره چیز باحال میسازه، من حال کردم باش، اصلا انقدر خودمونی، نه اینکه بیاد بگه که خیلی خفنی، تو بهترین هستی و اینجور چیزا. من دوست دارم خیلی خودمونی بهم بگه حاجی حال کردم با ویدیویی که ساختی. من انقدر تو خیابون مثلا میبینم که میگن حاجی حال کردم با اون چیزی که ساختی، چقدر قشنگ بود، دمت گرم. کسی به نظر من پیروز میشه که بلد باشه چه مدل محتوایی رو برای چه تایمی و چه جوری درست کنه. برای اینکه بلد بشن چه مدل محتوایی و برای چه تایمی، چه جوری، برای چه مخاطبی درست کنن، چی بهشون میگی؟ صرفا نرن جلو دوربین، مثل یه کارمند بهش فکر کنن، یعنی شغلشون بدونن و بگن که اوکی من قراره این کاری که پروپوزالی که دارم انجامش میدم، این چیزی که میرم جلوی دوربین، قراره به یه مدیری شرکتی یه چیزی نشون بدم. اگر اون شرکت اینو ببینه میگه خب که چی، یا میگه ایول چه باحال. و اینکه دنبال چیزای نو باشن، فقط کانتنت درست کردن نیست. اینه که بگی که اوکی ارسلان اینجوری درست کرده، مهراب اینجوری درست کرده، بنیامین مثلا اینجوری درست کرده، ایکس اینجوری درست کرده، ایگرگ اینجوری درست کرده، من میام از یه نخزین برمیدارم و یه نخ خودم اضافه میکنم، میشه یه چیز جدید و من میام جزو اون 5 نفری که مثلا دارن هر کدومشون یه چیز باحال درست میکنن. صرفا ساختن یه چیزی بولد نیست، تو میتونی میکس کردن یه سری چیزا رو داشته باشی تا یه چیز جدید رو بسازی، چون خلق کردن دیگه تو این دور زمانه خیلی سخت شد. تو بخوای یه چیزی رو خلق کنی از صفر خلق خیلی سخته، ولی تو میتونی با ترکیب کردن یه چیز جدید رو خلق کنی. من بارها در مورد این تئوری صحبت کردم، تئوریه که میگه همه چیز توی این دنیا ریمیکسه، everything is remix. برای کسایی که کار خلاقه دارن انجام میدن، مثل کسانی که دارن تولید محتوا انجام میدن، دقیقاً نکته کلیدی میتونه این باشه. بریم سمت جمع‌بندی. توی گفتگویی که داشتیم با هم مرور کردیم مسیری که تا به امروز طی کردی. از ژانر سلاطین پارکا شروع کردی، به سراغ ریاکشن رفتن، بعد سریال‌های یوتیوبی ساختن و امروز به عنوان کسی که میتونم بگم به صورت جدی داره تولیدات استودیویی انجام میده، در بستر یوتیوب فارسی داری فعالیت میکنی. آینده‌ای که برات تو ذهنم ترسیم شد این بود که یکی از برنامه‌سازهای جدی آینده بشی. با هم در مورد کسانی که توی این حوزه فعالیت کردن، مسیری که طی کردن صحبت کردیم. در مورد مدل ایده پردازی خودت، رسیدن به ایده های ویدیوهات و توسعه دادنشون یا به قول خودمون ایرانیزه کردنشون صحبت کردیم. در مورد مدل سرمایه گذاریت قبل از اینکه خودت رو به عنوان کسی که تولید کننده محتواست و پیشه خودش انتخاب کرده این حوزه رو صحبت کردیم و امروز که خودت رو به صورت یک تولید کننده محتوای جدی داری میبینی گپ زدیم. مدل توسعه دادن کار تولید محتوای خودت رو برامون شرح دادی که به چه صورته. در مورد چیزهایی که از این فعالیت‌ها به دست آوردی و چیزهایی که از دست دادی گپ زدی. در مورد ایده های پراکنده‌ای که ممکنه وجود داشته باشه و مسیر آینده تو رو بسازه صحبت به میون اومد. آیا چیزی از قلم افتاده که بخوای در موردش صحبت کنی؟ از نظر شغلی که فکر نمی کنم.
ولی فکر میکنم اگه دوست داشتی زندگی شخصی هم میتونی مثلا بپرسی، که خیلی ها هستن که فرزند طلاقن. این جمله رو توی یه جای دیگه هم گفته بودم. نسل ما متاسفانه، حالا نسل جدید که هیچی، ولی نسلی که من به دنیا آمدم و به قبلش متاسفانه فرزندهای طلاق رو فرزندهای طرد شده از جامعه میدونستن. خودت آیا همچین حسی داری؟ داشتم. تا کی؟ تا 12-13 سالگی داشتم. چرا؟ یادم یه سری صحنه‌ها بودش که توی مدرسه مثلا میشنیدم که خانواده‌ها میگفتن با ارسلان که دوست نشدی، پسر خوبی نیست، اون بابا مامانش مثلا خلافکارن، همچین چیزهایی رو چون طلاق گرفته بودن. چون طلاق گرفته بودن. چون داخلش بودم شاید فقط بچهای طلاق مثلا این رو تایید کنن، چون واقعا ما شنیدیم و دیدیم و تجربهش کردیم. ما زمان ما خیلی کم بود. زمان ما خیلی اصلا کم بود. از برهه 70 تا 80 انقدر زیاد شد. ببین یه چیزی جالبی رو من برات تعریف کنم. ما یکی از دوستامون پدر مادرش وقتی همه بچه‌ها ازدواج کردن جدا شدن. این حرفا هیچ وقت من یادم نمیره. خیلی ناراحت بود. ما فکر کنم 25-6 ساله بودیم. یه سال بعد از اتفاقات 88 بود و ما هم دیگه رو دیدیم. این دوست منم مهاجرت کرده و رفته بود انگلیس. گفت پدر مادرم مثلا جدا شدن. جفتشون این رو میگفتن ما نمیخواستیم زندگی شما خراب بشه. برای همین این همه سال این سختی رو متحمل شدیم و ادامه دادیم. یعنی دارم میگم ذهنیت نسل پدر و مادر ما موندنه بوده. آره. ببین من بابام و مامانم هم نسل، فکر میکنم بابا مامانای بقیه باشن. من بابام متولد 45، مامانم متولد 52، یعنی اونقدر چیز نیستش. من 20 سال با پدر و مادر من اختلاف سنی دارن دیگه. 20 و 40 ده 20 و ده 30 هم پدر مادر. توی اون دوره خیلی بولد بود. یعنی اکثر خانواده‌هایی که مثلا طلاق گرفتن و بچه دار شدن، فکر می‌کنم تو همون دوره‌ای که بچه‌ها متولد 60 تا 70ان. یعنی فکر می‌کنم بعد 70 دیگه یه مقداری کمتر میشه، دوباره میره تو نسل بعدی بهتر میشه اوضاع. ولی خب خیلی بد بود. یعنی اون نسل از بچه‌ها فکر می‌کنم این حرف من رو تایید می‌کنن که خیلی بد بود سر این که خیلی طرد میشد از جامعه. تلویزیون رو روشن می‌کردی، سریالا رو می‌دیدی بچه‌های طلاقن، آدم بدای ماجرا، شیطان مثلا ماجرا، شیطان میساختن بچه طلاق بود، فلانی جدا شده بود، یا پدر مادری که جدا شده بودن، اونا میشدن شخصیت‌های بد. خیلی تاثیرگذار بود و من واقعا خیلی خوشحالم که با این که برامون اتفاق افتاد، من مثلا هیچ لذتی از این که خانواده داشته باشی و با همدیگه رو نداشتم. یعنی من 5 سالم بود که مادر پدرم جدا شدن. قبل از 5 سالگی هم که خب چیزی یادت نمیاد. یعنی من سر یه سفره مادرت و پدرت و کل خانواده با هم دیگه باشن رو اصلا نکشیدم و نمیدونم اصلا چی هست. یا اینکه مثلا کارنامه میخوام بهت بدن خانوادت بیاد بگیره، شاید کلا در طول 12 سال تحصیل من 2 بار، مجموعاً 3 بار. چون بابام که سر کار میرفت، خب مامانم هم که من باش زندگی نمیکردم. ولی خب خیلی خوشحالم از اینکه تونستم به تک تک اون آدمایی که توی اون سال میگفتن که با فلانی نگرد، الان کسی شدم که مطمئنم تک تک اونا دارن من رو میبینن و تک تک اون بچه‌ها فکر میکنم موفق ترین آدما شدن. برای خودت تو قصه چیه؟ چرا فکر میکنی فرزند طلاق بودن تاثیر داشته روی موفقیت‌های شغلی امروزه؟ نمیبینی یه سری چیزا رو دیگه، محبت مادر رو مثلا نمیبینی تو اون سنی که لازم داری. خب چون مثلا ولی قیم اصلی و قانونی تو میشه مثلا پدرت. خیلی‌ها ممکنه معتقد باشن که به خاطر ندیدن اونا من آدم موفقی نیستم. ترومای دیگه. تروما، آره خب تروما. ولی ببین شاید اون زمان این فکر رو میکردن، ولی همون ندیدنه باعث شدش که طرف رو خودش وایسه. یعنی من اکثر اوقات مدرسه میرفتم میومدم تا ساعت 6 بعد از ظهر تنها بودم. یه بچه‌ای که 10 سالشه 11 سالشه خب تنهاست. این باعث میشه که من آشپزی یاد گرفتم، خونه تمیز کردن یاد گرفتم، اصلا خیلی چیزا یاد گرفتم که شاید اصلا برای اون سن نبود. من اون سن بعد میرفتم میدویدم تو کوچه فوتبال بازی میکردم یا با دوستان میرفتم بیرون یا هر چیز دیگه. ولی فکر میکنم که اون چیزایی که تجربه کردیم و اون ترومایی که تو داری میگی 80% آدما اون تروما رو تبدیل به پیشرفت خودشون کردن. اونجوری فکر میکنم تو از اون دسته خوششانس بودی که به خاطر ویژگی شخصیتی که داشتی نذاشتی اونا منفعلت کنه، نذاشتی اونا ترمز مسیرت بشه، ترمز ادامه دادنت بشه، ترمز زندگیت باشه. فکر میکنم بیشتر بچه اینجوری بودن. تو اما اکیپ 30-40 نفره‌ای که بودید، چند نفرشون به خاطر بولی شدنتون تو فضای مجازی، به خاطر مسخره شدن دیگه کار تولید محتوا رو ادامه ندادن؟ تمام اون کسایی که میتونم بگم خانواده‌شون با هم دیگه زندگی میکردن، 95%شون، یعنی فکر کنم 1 نفر یا 2 نفر از اون آدما ادامه دادن، همشون ادامه ندادن. و تک تک بچه‌ای که الان اینجوری هستن یا پدر مادرشون رو سر طلاق از دست دادن یا فوت شده بودن. تک تک بچه‌ها. میداری میگی پوست کلوف شده بودن. پوست کلوف شده بودن. جالب.
یه سوال، تو این 5 سال چه چیزایی باعث شد پوست کلفت‌تر بشی؟ حرفای مردم، یعنی همون بولی ها باعث شد من پوست کلفت‌تر بشم و به راهم ادامه بدم. شاید من اون بولی ها رو اون موقع نمی‌کشیدم و الان توی این بره استدیویی مثلا دارم اتفاقا من فکر میکنم اون زمان اگر تو تحقیر شدن تجربه کردی خیلی از الان دردآورتر بوده. یادم 19 سال 20 ساله وقتی شروع کنن در اون حجم، در اون مقیاس مسخرش کردن، تحقیرش کردن، فشاری که داره تجربه میکنه نسبت به آدم 20 ساله، 40 ساله، 50 ساله من خیلی دیدم برعکس بود. اونجوری بودش که میگفتم اوکی مثلا اگه 10 نفر دارن مسخرم میکنن 20 نفر دارن اون نامه‌هایی که داشتم میگفتم برام میفرستادن، من به خاطر اون 20 نفر ادامه میدادم. ولی الان خب خیلی کمتر شده. هم سن اون مخاطبایی که منو دنبال میکردن الان رسیده به سنی که 20 سالشون هر کدومشون دارن یه کاری انجام میدن، سر کار میرن یا هر چیز دیگه برای زندگیشون تصمیم میگیرن. ولی میبینم که هنوز دارن منو دنبال میکنن. من یه سری مخاطب دارم که میان باهام صحبت میکنن، میگن ما تو رو از اون زمانی که پارک میرفتی مثلا داریم تا الان، دمت گرم، مثلا خیلی ویدیوتو دوست داشتیم. فکر میکنم اون کامنت ها باعث شد که من به اینجا برسم. یعنی اون کامنت ها نبود من به اینجا نمیرسیدم. شاید تو همون لول میموندم. تو ذهنیتت مدل فکریت اینطوریه که دائم خودت رو و کاری که داری انجام میدی رشد بدی. فکر میکنم برگ برندت هم همینه. دقیقاً. بر همین تسلیم نشدی، برای همین هنوزم حاضری ادامه بدی. یادگیرنده خوبیم و تو بحث سعی میکنم که همیشه طرف داره حرف میزنه بیشتر به حرفش توجه دارم میکنم، چیزی از حرفش رو یاد بگیرم، دلیل این که داره این حرفو میزنه رو یاد بگیرم، تا اینکه خود حرف رو مثلا بگم اوکی این حرفو زد داره ازم انتقاد میکنه، نه خب دلیلش رو میبینم، میگم که انتقادش به این دلیل بودش که خب داره از این دید نگاه میکنه، خارج گوده. وقتی خارج گود داری حرف میزنی دیدت خیلی بازتره، موفقیت آمیزتره که گوش بدی و سخت نگیری. سخت گرفتن اوکی نیست، یه ذره شل باید بگیری، سخت نگیری، رو هر چیزی فریک نزنی که بهترین باشه. مهم اینه که بهترین از نظر خودت باشی، نه بهترین از نظر بقیه. 2 سوال ثابت داریم خوشبختانه. یکی رو تو صحبتات اشاره کردی، در مورد صحبت کردی. ما سوال داریم که کوزی کورنرت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین حالت؟ آره ممکن خودت هستی که توضیح بدی. بیشترشم سرویس بهداشتی روم نشد بگم. نه همون نیست. آره سرویس بهداشتی بیشترش. واقعا سرویس بهداشتی خونمون مخصوصا فقط اونی که تو حاله. 2 سرویس بهداشتی دارم. یه دونه مثلا سمت اتاقم دارم. اون فرنگیه، هیچ وقت اونو نمیرم، اونجا میرم مغزم بسته میشه، میام این یکی ایرانیه میشینم قشنگ تریلیاردر میشم اون تو. به خدا عجیبه. و سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به چه کسی تقدیم کنی؟ این گفتگو رو دوست دارم به مادرم، پدرم و همه اون بچه‌هایی که توی پارک داشتیم زحمت میکشیدیم، چون هیچ وقت حرف نزدن، همیشه تحقیر شدن، خیلیاشون دست کشیدن، خیلیاشون ادامه دادن. دوست دارم تقدیم کنم و به اون کسایی که دوست دارن راه فضای مجازی رو ادامه بدن تقدیم کنم. تو اون گروه اولیه خیلی از بچه‌ها آسیب دیدن. من میتونم بگم 40% 50% از بچه‌هامون افسردن. باهاشون تو دوربینت صحبت چی بهشون میگی؟ دوستای قدیمتن. خیلی از اول از همه که خیلی خوشحالم که دیگه با هم دیگه در ارتباط نیستیم، چون من کلا 2-3 نفرشون بیشتر در ارتباط نیستم. ولی با اون کسایی که دیگه در ارتباط نیستم بخوام یه چیزی بهشون بگم اینه که اینقدر دنبال بد بقیه نباشید. من شاید بد از نظر اونام و اونا از نظر من بدن، ولی بهتره که رو زندگی خودمون تاثیرگذار باشیم تا رو زندگی بقیه. به کسایی که توی تمام این سالها تحقیر میکردن، مسخره میکردن، تو دوربینت یه چیزی بگو. یک روزی تک تک اون کسایی که من رو رست کردن، خب اکثرشون که الان رفیقم، ولی با یه سریاشون که اصلا رفیق نیستم، یک روزی به یک جایی میرسیم که نوبت تعریف کردنتونه و من منتظر تعریف میرسه به جایی که رکوردهای گینس رو خواهم زد. مطمئنم. حالا رکورد زدن برام اهمیتی نداره چون ارزشی اضافه نمیکنه، یعنی بازی رسانه‌ای بیشتر، یه تاریخ ولی ثبت مطمئنم شماها آینده خیلی روشنی دارید. مطمئنم، اینو من به جرئت دارم میگم، آینده روشنی دارید. امیدوارم زنده باشم و ببینم. مرسی که به کوزی کورنر اومدی. ممنونم از دعوت. خیلی چسبی. قربونت بشم. ممنونم ازت. قربون شما. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشیدن. بارها گفتیم بازم میگیم، ما مسیر بین المللی شدن رو هدف خودمون قرار دادیم. تو این مسیر دست ما رو بگیرید، همراهمون بشید، با هم کاری کنیم که کوزی کورنر تبدیل به یه پادکست بین المللی بشه. شاید بپرسید چطوری؟ ساده است. با معرفی کردن کوزی کورنر به کسانی که فکر میکنید میتونه براشون مفید، جذاب، جالب و سرگرم کننده، شاید هم آموزنده باشه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.
Culty Conan.